بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. قرآن کتاب ماست، در بیداری و خواب ماست، در ظلمت او شهاب ماست، هر جا او رهنمای ماست، هر جا او رهنمای ماست. هر کس قرآن بخواند روحش زنده بماند. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. تمام صفات کمال خاص است برای الله متعال و ترزاتی که تربیت کننده کل مخلوقات است. ترجمه لفظی دیروز تیر شده بود، انشاءالله امروز تفسیر میشه. الحمدلله، کل صفتای کمال مخصوص الله متعال است. لایق است که کتاب الله متعال برای بیان یکتاپرستی الله متعال آمده تا واضح بسازه که غیر از الله متعال کسی لایق عبادت نیست. اما چرا در اینجا در اول آغاز کتاب الله به اختصاص صفات کمال برای الله شده، بجای از اینکه بگوید لا اله الا هو یا لا اله الا الله بگوید الحمدلله گفته؟ کسی را معبود و اله مقرر کردن تقاضای زیر داره که انسان در مورد از او عقیده داشته باشه که او در ذات و فعل خود کامل است. تا وقتی که باور انسان در مورد یک چیزی با داشتن صفات کمال نباشه، او معبود یا اله مقرر نمیشه. از امو خاطر در جهان هر قدر مردمی را که میبینی پرستش سنگ میکنه یا از بت میکنه یا از چوب میکنه، از شخص میکنه یا از درخت میکنه، ستاره یا آفتاب و مهتاب پرستش میکنه، در موردش یک باور داره. و کدام باور و عقیده است؟ که اینی چیز دارنده صفت کمال است. اینی چیز دارنده صفت کمال است. هم در ذات خود پوره و مکمل است و هم در افعال خود او را مالک و نفع و ضرر میدانه. از او خاطر برای از او عاجزی میکنه، تضرع میکنه و همین معنای پرستش است. معبود شناختن امر ضروری است، بلکه حقیقت است که تا وقتی معبود شناخته نشه و عبادت هم شناخته نمیشه. با کدام غرضی که الله انسانها را و جنیات پیدا کرده، او برای معرفت عبادت الله است، ولی معرفت عبادت الله موقوف بالای معرفت معبود است. کدام ذات لیاقت ازیر داره که عبادتش کرده شود و ما بندگی از او بکنیم. در معرفت معبود مخلوق خطا رفته. از امو خاطر متنوع مردم موجود است. کسی به بتا عقیده داره، کسی به ستاره ها، کسی به یک مخلوقی که به نظرش خیلی بزرگ معلوم شده، او را مالک نفع و ضرر خود فکر کرده و برای از او عاجزی میکنه، تضرع میکنه، حاجات و مشکلات خود به او پیش میکنه، او را مالک نفع و ضرر خود میدانه. تأسف در اینجاست که با وصف که دین مقدس اسلام ریشش از اینجا شروع میشه که ما شرک و نعوذ بالله شریک ساختن برای الله متعال ریشکن بسازیم. میبینیم که در جامعه ما همین موضوع زیادتر رواج داره. در این روزا در بعضی جلسه ها و در روز جمعه این موضوع را من سوالم کرده بود و میره تکرار میکنم
در معاشره مسلمان ها گناه ها وجود نداره زیاد علنا. امیال رمضان مبارک است فاسق ترین شخص روزه گرفته، اموی که نماز نمیخوانه لیکن امروز روزه داره علنا، ولو که هر قدر آدمی بدبخت باشه در پیش روی مردم علنا روزه نمیخوره، شراب نمی نوشه، قمار نمیزنه، دزدی علنی نمیکنه. اموی را که ما گناه میگیم زنای عملی نمیکنه، فعلا در بین معاشره مسلمان ها موجود نیست. اما چیزی که خیلی عام و علنا صورت میگیره، به شکل رسمیش صورت میگیره، او شرک است. چی است بگی؟ در مزار به نام قبر علی رضی الله عنه شهرت پیدا کرده. چی پیدا کرده؟ حقیقت وجود نداره، پدری کسی ثابت کرده نمیتونه که اونجا قبر علی رضی الله عنه است. امور دین به چیزای خیالی و خواب و وهمی ثابت نمیشه. یک آدم بگویم من خواب دیدم. شما چی تصور داری شخصیتی که خراسان و شام و ایجاره در زیر تسلطش باشه، باز مردش در سر شتر بار شود دفن نشود؟ کدام حکم اسلامی را اجازه داده که مرده را دفن نکو در سر شتر بار کو؟ این در کجاست؟ شخصیت علی رضی الله عنه همونطور گذاشته شود، دفن نشود. در قصر اماره در کوفه دفن شده. اما امروز برای اغوا ساختن و گمراه ساختن مردم، مرکز بزرگ برای گمراهی مردم امروز در افغانستان به سطح او جای او قبر دیگه جای ما پیدا کرده نمیتونه، که سبب گمراهی مردم شده. روزانه بس هزارها نفر در گرد از او طواف میکنه و تا امروز در اذهان زنا و مردای ما امیسته که سخی صاحب برست، سخی صاحب تو را نگاه کنه، سخی صاحب اینطور کنه. تعجب در اینجا است. امی اهل سنت و الجماعت عقیده به این داره که بعد از پیغمبر علیه السلام افضل ترین شخصیت ابوبکر رضی الله عنه است و این را همونطور بی دلیل نمیگه که افضل ترین است. روزگاری که ابوبکر رضی الله عنه تکلیفا و مشقتها را برداشت میکرد، علی رضی الله عنه چوچه بود، بچه بود. و سختی ها را که ابوبکر رضی الله عنه به امر رسول الله صلی الله علیه وسلم در مسیر دعوت متحمل شده، گوشه از او علی رضی الله عنه متحمل نشده و نه عمر رضی الله عنه متحمل شده و نه عثمان رضی الله عنه. افضلیت ابوبکر رضی الله عنه امر خیالی نیست، امر تحقیقی و واقعی است. ریشه گرفتن دعوت پیغمبر توسط ابوبکر است، کامیابی پیغمبر توسط ابوبکر است، نجات پیغمبر توسط ابوبکر است. ابوبکر شخصیتی است که جان، مال، خانواده همه را در خدمت دین قربان کرده. امروز اگر کسی میخیزه در شکی نیست که اقتداد مردم به افضلیت علی رضی الله عنه قائل است. واقعا شخصیتی بود از نگاه علمش، از نگاه شهامت و شجاعتی که در مسیر جهاد انجام داده، در شکی نیست. لیکن کسایی که اولین است، اولین یکی دعوت که نو شروع میشه، آغاز میشه، یکی دعوت که تا اکثر حدی را میرسه، باز یک آدم ظهور میکنه، زمین و آسمان فرق میکنه. مهم است که دعوت کی آغاز میکنه. آغاز کردن دعوت بسیار سخت است. بعد از اینکه چند نفر پیدا شود، هر کس میگه که برو 11 نفر خواست. این بسیار مهم است. ابوبکر رضی الله عنه در آغاز دعوت با پیغمبر است. کدام فضیلتی که الله برش داده. لیکن تعجب است، در بین کل اهل تسنن یک روزم کسی نگفته که ابوبکر تو را شفا بده. نه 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 نه، این کلام گفته نشده. گفته شده یک پایگاه ابوبکر وجود نداره، یک کارت ابوبکر وجود نداره، نه سم دلدلش وجود داره، نه نشان شمشیرش، نه قبه و عبا و کلا و بگوی موی مبارکش، هیچ کدامش وجود نداره. اما در این وطن که در هر جای قدم میزنی، این شای مردان است، این سم دلدل است، این اوخور دلدل است، این اژدها است که کشته شده توسط علی رضی الله عنه. امروز مردم چه قسم دعوا داره که ما به کتاب الله و سنت رسول الله عقیده داریم. ما خمور بگم که دعوای محض غلط است، نادرست است. ما گفتم که شرک خطرناکترین پدیده،
بزرگترین گناه که از او که دست فوق دیگه گناه نیست از پیدا میشه. تکاد السماوات یتفطرن و تنشق الچیست جبال، قریب است آسمان ها بترقه و کوها چی شوه؟ شق شق، پاره پاره شوه. و زمین چی شوه؟ از بین بره. از دستی ازی ان دعوا للرحمن ولدا، که برای الله نازدانه را قائل است. مردمان نازدانه برای الله قائل میشن. چطور؟ نصارا کافر است به خاطر ازی که عیسی واری شخصیت علیه السلام ابن الله میگه و عیسی علیه السلام در پیش مردم کارایی را کرده خارق العاده، مرده را زنده کردن، کالبد روح انداختن به اذن الله متعال. از او خاطر او را ابن الله میگه. ما تو هیچ چیزش ندیدیم، ابن الله قائل استیم، نازدانه قائل استیم، اما تو خود کافر و مشرک نمیگی. الله نصارا را مشرک میگه اما تو مشرک نیستی. در تمام زندگی در نشست و برخاستید الله را فراموش کردی، الله را نشناختی. مالک و نفع و ضرر دیگه کسا را تو قائل هستی. لیکن ایره در لباس چی؟ توسل، در لباس وی کرامت، در لباس ولایت مردم تباه و برباد کردن. من دین روزم گفتم اصطلاحات یا تغییر دادن. ولایت نمیشناسن، کرامت نمیشناسن که ولایت و کرامت چی را میگه. آیا با معجزه پیغمبر میتونه مشکلی کسی را حل بکنه؟ یک معجزه را الله به یک پیغمبر داده. رسول الله صلی الله علیه وسلم بزرگترین معجزه قرآن است. تا روز قیامت احد امی قدر کفار دشمنی اسلام میکنه، یک کس نمیخیزه که یک آیت مثل قرآن کریم بسازه پیش کنه به جهان که ما در مقابل قرآن شما اینی آیت جور کردیم. این بیای او مسلمانان، کسی حاضر شده نمیتونه معجزه رسول الله است. اما رسول الله اولاد داده میتونه، شفا داده میتونه، حاجت کسی را پوره کرده میتونه. حتی برش معلوم نیست 50 روز مصیبت است، تهمت لگانده شده به زوجه مطهره رسول الله، کل امت در غم است، معلومات نیست. پیغمبر خبر نداره، از خود ضرر دفع کرده میتونه. دندان مبارک شهید شده یا نه؟ روی مبارک زخمی شده یا نه؟ پایای مبارک بوتایش پر از خون شده یا نه؟ کاکای پیغمبر سید الشهدا حمزه رضی الله عنه امروی همکارانش در احد شهید شده. رسول الله نه حاجتیش دفع کرده نه ضرورتیشه. پیغمبر اولاد خوردش بچه بسیار ضرورت داره، در پشت سرش 10 نفر بچه باید باشه، دعوت الله را پیش ببره، بسیار نیاز داره. اما میتونه یک بچهش به سن جوانی برسه؟ تقدیر الله امیسته. به بندگان خود امیر الله که سری انبیاء علیهم السلام کدام حالات و مصیبات میاره به می خاطر میاره که امت در مورد انبیاء علیهم السلام تصور نادرست پیدا نکنه، اندیشه و فکری غلط پیدا نکنه که انبیاء علیهم السلام حاجت روا و مشکل کشاست. قطعا کار نفی میشه. اما امروز چقدر مردم در شرک مبتلا است؟ شما بگویید. ما باز میشینیم یه علمای ما داد میزنه، تمام روز دنبال ما را گرفته که مولوی صاحب شما را فلیدین آمین بالجهر یهود و نصارا آمده، تو آورده ایشه. این ملت تعلیم ندادی، این ملت قرآن درس ندادی، این ملت نفهماندی که حاکم تشریع قانونساز تنها الله است. این قانونای ساخته شده بشر از عقل ناقصش نه ضرورات ما را پوره میکنه و نه قابل اطاعت است. خود تو ملاصب این ملت در تاریکی نگاه کردی، این را بدونی ملاصب الله قسم در روز قیامت جواب میدی. این مردم که در هر طرف اگر در شرک تحکیم حاکمیت واقع میشه، اگر در شرک ربوبیت و الوهیت واقع میشه، اول لنبر جاگیری توسته. چرا که تو الحمدلله را برش تشریح نکردی، یا که نعبدو را برش تشریح نکردی. گذاشتی ملت که در دور قبرها چکر زده برون، اونجا میله ها جور کنه، محل اختلاط مردا و زنا جور بکنه. تمیم انصار را ببینه، شاید دوشمشیری را ببینه. آخر سرنوشت و انجام در کجا رسید؟ در پالوش جویشیر از مسجد نبوی یک ملای گمراه اونجا به نام کدام طریقت تمام روز مردم گمراه میکرد. قرآن کریم به حساب و شماره ها تفسیر میکرد. این کدام تفسیر بود؟
این مردم بیچارگک برش نشسته است، لق لق سعی میکنه، کسی از دستش نمیگیره. ما به این دولت ایران هستم، ما هستم که اگر اینجا یک گپ بزنم مسئله جهاد بگویم بیا همه ما کم بگیره. اما اوی که ملت و مردم علنا صراحتا خلاف قرآن و حدیث، خلاف تفسیرها مردم گمراه میکنه، چرا بازداشت نمیشه و چرا جلوش گرفته نمیشه؟ مولا صاحب سر ما انتقاد میکنه. شما بگوید امروز شرک زیاد است یا گناه های دیگه؟ کدامش زیاد است؟ شرکی که ابد جهنم جایت است، قطعا در جنت نمیری. ایره بدانی انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه. الله جنت سرش حرام کرده. ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. گناهی که قطعا بدون توبه بخشیده نمیشه. چرا گفته نمیشه؟ الحمدلله را بیان میکنیم. ما از همون خاطر گفتم اصلی مقصد قرآن بیان لا اله الا الله است، که بندگان الله بدانه که فقط لیاقت عبادت با جز از الله متعال با هیچ کسی دیگر عبادت لایق نیست، فقط مستحق عبادت الله است. چرا؟ کمال ذاتی و فعلی در کی موجود است؟ در الله. همه چیزی دیگه محتاج است. او رب العالمین است. چقدر دلیل قوی بر ما میگه، چقدر دلیل قوی. نه ملک، نه پیغمبر، نه ولی، نه جن، نه انس، کلش در عالمین داخل است. موجودش کیست؟ الله. تربیتش کی کرده؟ الله. رحمت سرش کی کرده؟ او عدالت قطش کی میکنه؟ الله. همه چیز محتاج است. صفات کمال ذاتی و فعلی در کی موجود است؟ در الله موجود است، در چیزی دیگری نیست. لیکن چرا ملت در کدام گناه خیلی مستغرق هستند؟ یا علما کدام طرف میره؟ کی جواب میگه به الله؟ چه قسم جواب میگه؟ 10 سالم در مسجد تیر کردی، تو را به الله قسم مفهومی واقعی الحمدلله را به مردم تشریح کردی، تفسیر کردی، میای مالی در الحمدلله گپ میزنیم. قرآن کریم باید آغازش توسط لا اله الا الله میشد، اما چرا الحمدلله میاره؟ برای ما درس میده الله متعال. معبود کسی مقرر میشه که در موردش باور و عقیده داری که در ذات و در فعل خود کامل است. تا که باور و عقیده را نداشته باشی او را معبود مقرر نمیکنی. معبود ذاتی است، باید دارنده صفات کمال باشه. الله در اول قبل از اینکه را بگویه که ای مردم عبادت مرا بکنی، و پیغمبر بگویه که اعلان کو به مردم فاعبدوا الله مخلصین له الدین، یک الله را عبادت کنی. اول بر ما میگه الحمدلله کل صفتای کمال، صفتای الوهیت مخصوصی کیست؟ الله متعال است. تمام صفات کمال، الف لام برای استغراق، تمام صفتای کمال مخصوصی الله متعال است. بعضی صفات از مخلوق کم میشه. این گروپایی که در این هتل پایین آویزان شده میگیم چقدر خوب گروپ است، چقدر زیباست. ما صفت و مدح کی کردیم؟ گروپ کردیم، گروپ. او اینجا میگه الحمدلله کل صفتای کمال مخصوص الله است. جواب وقتی میگیم این گروپ خیلی مجلل و خیلی زیباست، در حقیقت مدح جور کننده زیرا کردیم. گروپ چی زیبایی داره؟ زیبا کسی است که گروپ جور کرده به این شکل، این گل و گلکاری برش کرده. تو در حقیقت مدح حضور میکنی. تصویر اگر در تخته ببینی چقدر گل زیباست، کسی که گل ساخته او خیلی زیباست. از او خاطر در کائنات همه چیزای خوب صفتی کی میشه؟ اگر یار صفت میکنی در حقیقت صفتی بگوی خالق ازوره میکنی، فاعل ازوره میکنی. خالق کیست؟ همه خوبی ها را خالقش کیست؟ الله متعال است. کسی دیگری است؟ کسی دیگری نیست، خالقش الله متعال است. از او خاطر وقتی میگیم کل صفتای کمال مخصوص الله است، گپی ما بالکل درست است، حقیقت داره. یا میگیم تمام صفات کمال قید قطش میمانیم، هر صفت به الله خاص نمیسازیم. چرا؟ صفات متنوع است، صفات ناقص هم موجود است، او مخصوص الله نیست. صفات ناقص در هر چیز موجود است. از او خاطر قید میمانیم تمام صفات کمال مخصوص کیست؟ الله. صفات کمال کدام است؟
صفتای کمال همون صفت هاست که در کتاب الله ذکر شده. برای الله موصوف به صفتای کمال است. هر صفتی که نسبتش به الله شده او کامل است. یا در حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای الله صفات ذکر شده، مخصوصی کیست؟ الله متعال است. کل صفتای کمال راجع میشه به دو صفت کل صفتا مرجعش است. علم محیط داره الله، یک ذره از علم الله بیرون نیست. به الله همه چیز الله علم داره، زیر مراقبت الله قرار داره. تمام نظم و تدبیر تمام کائنات پیش کیست؟ دوم متصرف کامل کارساز کیست؟ الله متعال است. سوره طلاق و پاره 28 الله می فرماید در مورد دو صفتش. پاره 28 سوره طلاق آیه 12. اگر قرآن کریم امرایتان است بکشه. پاره 28 سوره طلاق. پیدا کردی انشاءالله. سوره 65 سوره است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الله الذی، الله ذاتی است. الله خدا برای ما معرفی میکنه بندگان الله معرفت داشته باشه در مورد الله خود، معبودی خود. معبود کدام ذات است؟ کی است؟ الله الذی، الله ذاتی است. خلق 7 سماوات، که پیدا کرده 7 آسمان، و من الارض، از زمین، مثلهن، به مثل آسمان 7 طبقه زمین و آسمان الله پیدا کرده. در این صفت ابرای الله کسی شریک است؟ کسی شریک است؟ بزرگترین مخلوق الله که در نظر تو معلوم میشه خالقش کیست؟ یتنزل الامر بینهن، فرمان الله پایین میآید نازل میشه در بین آسمان ها و زمین. در هر نقطه و گوشه آسمان و زمین فرمان روایی کی حاکمیت داره؟ کی؟ الله جل جلاله. هیچ چیز بدون اراده الله، بدون حکمت الله، بدون تصرف الله نیست. ذره ذره در آسمان و زمین مکمل فرمان روایی الله متعال حاکمیت داره. نتیجه چی برای وقتی که خالق آسمان ها و زمین الله است؟ کائنات در ملکت و مخلوق و مملوک الله متعال است و فرمان الله در مجمع میچله. چی نتیجه برات حاصل میشه؟ ای بنده مومن، لتعلمو که شما بدانی، یقین کنی، علم براتان حاصل شوه، ان الله، که یقینا الله متعال علی کل شیء قدیر، بالای تمام چیزا قدرت داره. هیچ چیز از احاطه قدرت الله بیرون نیست. الله است که هر چیز میخواه میکنه، هر چیز که میکنه میخواه میکنه، هیچ چیز مانع نمیشه. هر جای که انحراف پیدا میشه، مردما، انسانا بیچاره قدرت الله را سری خود قیاس میکنه. اگر مشرکین میگفتن میعاد نیست پس زنده شدن نیست، به خاطر چی انکار میکردن؟ قدرت الله را سری خود قیاس میکنه، میگه البته من نمیتونم، الله هم نعوذ بالله. نه، این تصور و اندیشه و فکر برات داد ان الله علی کل شیء قدیر. الله بالای تو، به تو عقیده داد که الله بالای همه چیز قدرت داره. مؤمنی که همیشه بارکشی کرده، بنی اسرائیل زیر شکنجه فرعون ملاق خوردن، اطفالش دم روی ذبح می شدن، لیکن یا خود شورم نمی دادن تا که موسی علیه السلام پیدا میشه، یار حرکت میده، برشان میگه که ان الله علی کل شیء قدیر. قیام کنی دوڑی خورا، قیام کنی تا که این رنجارا میکشه، به خاطری که الله بالای همه چیز قدرت داره. اثر صفت الله متعال در عقیده انسان چی تغییرات میاره؟ مردم وقتی که دنیای کفر میگه مجهز با وسایل مدرن است، پیشرفته و ترقی یافته است، اسلحه داره، فوج مکمل داره. امی فوج مکمل در زمان رسول الله بود. اهل روم
در جنگ تبوک وقتی که رسول الله حرکت میکرد در مقابل ازوا خبر شده بود که او تیاری میگیره علیه ما حمله میکنه. رسول الله حرکت کرد با قبل از اینکه او حرکت کنه 100,000 فوج داشت. رومیا 100,000 فوج مجهز تربیت یافته داشت با سلاح‌های پیشرفته امو زمان. صحابه فقط شمشیر و دودان اسب حرکت میکنه در مقابل رومیا. چه چیز باعث بود که مردم وادار می ساخت در مقابل رومیا بجنگه؟ چه چیز وادار ساخت که 313 نفر در مقابل 1000 فوج مجهز به جوش و خروش آمدگی به سرگردگی ابو جهل و در میدان بدر در سر چشمه ها جشن میگیره؟ 313 نفری که برای کمین آمده بود، نه اسلحه بود، نه این چیزا، نه غیر منظم. چه چیزی را وادار بسازه در مقابل طاغوت و کفر استادگی کنه؟ عقیده داشتن که ان الله علی کل شیء قدیر. عقیده با چی داشتن؟ با چی داشتن؟ ان الله علی کل شیء قدیر. امروز دنیا با اینمی وسایل پیشرفتش میتونه مقابله مسلمان بکنه به شرطی که در بین مسلمان منافق و چاپلوس پیدا نشود. به شرطی که مسلمان از قرآن عقیده گرفته باشه و میدانه عزت و ذلت خود از جانب الله میدانه، نه در مادیات دنیا، نه در چاپلوسی دنیای کفر شرق و غرب. مسلمانی که به قرآن تربیت شده، نمو کرده، او مسلمان همه میگم. مسلمان که درس قرآن گرفته، مولا صاحب امروز که تمام بدبختی ها پیش میشه، اگر کسی کمونیست شد یا نصرانی شد از دست توست. خیانت به این ملت کردی، ای کتاب الله را پوشاندی، در سر تاق ماندی، فقط کتاب ختم جور کردی. روزی پنجشنبه 2 پیازی تا زده برو. ای کتاب الله را فقط ذریعه 2 پیازه جور کردی، خیر و خلاص. دیگه ای کتاب کدام انقلاب و تغییر نمیاره. امروز که تمامی بدبختی ها پیداست، اول عاملش کیست؟ بگوی علماست. کی است؟ بگوی علما که کتاب الله را خیانت کرده، خدمت نکرده، پوشانده، گذاشته. ملت با این آشنا نکرد که کدام کتاب است. چی تصور به ما میده؟ ما تصور گرفتیم که مسلمان کسی شکست داده نمیتونه. اسلحه که با مسلمان است هیچ کس نداره. پیشرفته ترین اسلحه امروز از یک حملات استشهادی دنیا بلرزه است یا نیست؟ مردم بگوی. اگر در هر مملکت مردمای خائن قطعی کفار نباشه، این کفار در مقابل مسلمان دم نداره. دم نداره. این را بفهمه. کی تصور داد؟ کی انگیزه داده بود؟ پیغمبر دیگه چیز نداشت. پیغمبر کتاب الله را به صحابه تعلیم میداد. خود چی رقم تعلیم میداد؟ صحابه یک کارشانی بود که محض شنونده نبودن، بیا در مجلس حاضر شوه، باز خویش ببره، تکیه بزنه قرار چوکی. صحابه بسیار باهوش می نشستن و به نیت عمل می آمدن. به نیت چی؟ به نیت چی؟ این آیت می خواندن لتعلموا ان الله علی کل شیء قدیر. صحابه در کردن که تمام چیزا را الله سرش قدرت داره. ما تعدادی ما کم، موقعیت ما بسیار خراب، نه اسلحه داریم، نه عددی ما زیاد، نه عدد و اسباب و وسایل ما زیاد. لیکن کار از کیست؟ کار از کیست؟ کار از الله است. و من نصر الا من عند الله. پیروزی از جانب کیست؟ سینه را نمیزدن که ماستیم قهرمانا، لقب بری خود بدیم، قوما بخیزه فلانی را ایره بابای ملت جور کنیم، ایره قهرمان ملت کنیم. و مردم که الله به کسی عزت نده، به دادن شما نمیشه عزت داده نمیشه. صحابی نگفته خود قهرمان، نه طوفان گفته خود، نه قهرمان، نه اول نمره. شهامت کرده لیکن به الله. برای کی؟ برای کی؟ برای الله. و خود سری قرآن تربیت شده بودن، با کتاب الله تربیت شده بود. امروز اگر در ذهن جوانی ما یک صفت الله جا بجا شود، یک صفت الله، ان الله علی کل شیء قدیر، تکرار کنه، ان الله علی کل شیء قدیر. الله سری تمام چیز چی داره؟ همه چیز در احاطه قدرت کی تعلق داره؟ اوباما هم در احاطه قدرت کیست؟ اگر ما تو به کتاب الله غیرت کردیم اوباما را اینطور شکست بدیم که پرسان نکن. خب ما تو کتاب الله را ترک کردیم،
ما گفتم کتاب دو پیازه جور کردیم میشه خلاص. چطور خیر تو مقابله با کفار میکنی؟ نمیکنی. یکی والا دوستای ما بعضی اوقات زنگ میزنه مولوی صاحب مرا در مسجد لط کرد گریان میکنه، سری رفع الیدین مرا لط کرده گریان میکنه، رنج و تکلیف خیلی زیاد آدم میبینه. چی میگه دوم؟ و ان الله یقینا الله متعال قد احاط بكل شیء علما، الله احاطه کرده به تمام چیزا از حیثیت علم، هیچ ذره از علم الله بیرون نیست. رنج و تکلیفی که در راه دعوت، در نشر اشاعت توحید الله، در احیا و زنده کردن سنت رسول الله میبینی، در احاطه علم الله هست یا نه؟ هیچ کس خبر نباشه. کی خبر است؟ کارت به خاطر کیست؟ الله. اگر تو عقیده امیر داشته باشی امی آیته که و ان الله قد احاط بكل شیء علما، کاری تا میکنی یا نه که توقف میدی؟ هیچ کس نمیبینه تا تاریکی شب است. کاری تا نمیکنی یا نه که توقف میده؟ بان که مردم بیا باز بعد از این کار میکنم که مردم ببینه مرا. اینجا مومن عقیدش جور است، هر کارش به خاطر کیست؟ الله میبینه شا نمیبینه شا؟ میبینه. تمام تکالیف ما را، اخلاص ما را، صداقت ما را مکمل پیش الله موجود است. امروز که ما تو دی صحنه درس قرآن آمدیم، از اراده و از تصمیمت الله آگاه است که به کدام مقصد و غرض اینجا آمده ای. خبرداری؟ اگر همت عالی داشتی و به این عقیده آمدی که یک روز خدمتگاری واقعی کتاب الله متعال جور شوم، جور میشی یا نمیشی؟ که تو غیرت کنی الله غیرت نمیکنه. ما چی میگیم؟ که الله غیرت میکنه یا نمیکنه؟ ما عقیده داریم والذین جاهدوا فی سبیلنا، والذین جاهدوا فی سبیلنا والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. کسی که طاقت و قوت خود خرج میکنه، الله میگه در راه ما برش راه ها را چی میکنیم؟ هدایت میکنیم، راهنمایی میکنیم. مسلمان خود به خود باز کامیاب است. افسوس است که از دو منبع وحی ما ملت آنقدر دور نگاه کرده بود که هیچ پرسان نکن. دست بردن به قرآن کریم جرم بود. چی بود بگه؟ جرم بود. 14 فنه نخوانده کافر میشی. آنقدر ورخطا صدا میزد که بیخی تو را بیخی پشیمان میکرد، اینقدر میترسیدی. تفسیر کابلی در زمان مجاهدین آیتا را میخواندم. مجاهدین که نو شروع شده بود، بیچاره هیچ چیزام نداشتن. نان از کجا جمع میکرد؟ از مردم. باز همین مردم سر همین نان بسیار بخیلی میکرد. چی میکرد؟ اونجا خب ما که تفسیر میگفتم، تفسیر کابلی بود، فارسی بیان میکردم. این مردم ما میگفت که فقط آیاتا نو نازل میشه و ما را نشانه قرار داده. امی گپا خود ما وجود داره که ما راستی هم خط مجاهدین کمک نمیکنیم. خو یک ملا صاحب برای ما چی میگه؟ چی میکنی؟ امی چی میکنیش مرا این قدر ورخطا کرد که قریب ده زارکف شده بودم. چی میکنم؟ تفسیر گو الله کافر شدی. ما را کافر میکتو مردم با بیان تفسیر که خط فارسی را نخوانیم. شما اندازه کنی که استعمار چقدر عمیق کار کرده. دیدی؟ امروز مولای ما در سر منبر برابر تانگ یهود بر از اون نفع میرسانه. برابر چی؟ تانگ یهود. تانگ یهود و قدر منفعت به یهود نمیرسانه که مولای ما از سر منبر میرسانه. نمیرسانه راستانه بگوی و مردم کلا سفید که پیدا شده گپم از قرآن و حدیث میزنه. برد میگه نمیگه میگه گپم از قرآن و حدیث. باز ایران برد میگه قطش نمیتانه ایران برش میگه. لیکن او شعار باشه که از مذهب میکشاتانه. یک نفر برش نخیست که کدام مذهب؟ امی مذهب که ما سالا قبر پرستی کردیم، امی مذهبی ما که اولاد ما تاری آقا صاحب کلان کد شد. اگر امی مذهب باشه خاک در این مذهب. مدام مذهبی میبرن که قرآن برام بیان کرده. یک نفر نمیخیزه. امی ملاها در سر منبر امی حالی چی تقریر داره؟ راست نبگوه. در سر قبر، در نماز جمعه، در نماز عید، در سر منبر کدام تقریر دیگه داره؟ یهود کوبیده، آیت جهاد گفته، مسلمان ها را فامانده. تمام تقریراش در محاول ازی چرخ میخوره که شما را مانع آمدن درسی چی بسازه؟ قرآن کریم. خیلیات جواب میگه نه؟
دوستا برای سر من اعتراض داره مولوی صاحب بسیار علما را میکوبی. من هر عالمی حق پرست نمیگم، عالمی که مسئولیت خود ادا کرده، عالمی که فقط عالمی کوفته و دو پیازه است، اونمو را من میکوبم که ملت را تاریکی نگاه کرد. کسی نصرانی میشه، کسی یهودی، اگر ایج نمیشه کسی تور میشه که از مکه در فرهاد دریا را خیلی زیاد دوست داره، در اون حالت رفته. اونو ملا را بکوبیم یا نکوبیم؟ من نمیکوبم، قرآن میکوبه. آیت قرآن میگه دو صفت اگر ما سری مردم کار کنیم، دو صفت الله را در مغز مردم جابجا کنیم، ان الله علی کل شیء قدیر و ان الله قد احاط بكل شیء علما. دو صفت جابجا کنیم در ذهنیت مردم، انقلاب میایه یا نمیایه؟ حرکت ها دوام میکنه یا نمیکنه؟ هر کس به اخلاص و صداقت در دین خدمت میکنه یا نمیکنه؟ میکنه. لیکن ما ندادیم تعلیم. میایم الحمدلله تمام صفات کمال مخصوص الله است. صفاتای کمال در کتاب الله ذکر شده، برای الله در احادیث صحیح رسول الله ذکر شده، کلش مخصوص الله متعال است. مرجع تمام صفاتها فقط به دو صفت شد. یک صفتی چی شد؟ بگوید که الله قادر مطلق است. تکوین و کارسازی کاری کیست؟ الله متعال. دوم صفت علم محیط الله. وقتی که مطلب الحمدلله ای شد، کل صفتای کمال مخصوص الله متعال است. نتیجه چی میبره؟ قرآن کریم میگه ترجمه کرد. ما زیاد ترجمه را خوانده بودیم، خو اصلاح نشده بودیم، ثمره بیان نشده بود. حالی که بیان کنیم حالی معلوم میشه. وقتی که پدری ما پایش بلخشه میگه یا سخی صاحب، چند صفت کمال به سخی صاحب ثابت کرد؟ سه. چند؟ چرا؟ عقیده داره که آوازی مرا بدون آن تن موبایل بگوی لاسپیکر هیچ وسیله وجود نداره. مستقیما سخی صاحب در کوفه عراق دفن است، در زیر خرواری خاک و چندین صد سال شده، 1400 سال او در زیر خاک است. شاید خاک شده باشه، شاید بالکل جسش سلامت باقی مانده باشه. ما عقیده داریم که بزرگای دین الله جسش نگاه میکنه. لیکن زنده عالمی برزخ است یا زنده دنیا؟ زنده عالمی برزخ است، نه از دنیا. ببینید که مولا باز سر منبر مردم چقدر اغوا میکنه. این مردم پیدا شده، میگه کرامت قبول نداره، میگه که انبیاء علیهم السلام مرده. تو چی میگی؟ نه انبیاء زنده است، شهدا زنده است. کدام رقم زنده او مردکه؟ زنده دنیا، زنده عالم برزخ کدامش میگی؟ اگر زنده دنیاست پیغمبر خیر در زیر خاک کرده ای، چقدر بیادبی کردی تو؟ اول کافر توستی. تو پیغمبر زنده دگور کو، ما یک زنده را دگور کنیم؟ محکمه کش میکنه، دولت کش میکنه، چرا زنده را دگور کردی؟ عجیب است. امی قدر گپاره یا چقدر غلط توجیه میکنه به مردم، غلط درس میده. تو که سخی صاحب گفتی، عقیده کردی آوازه که مرا این سخی صاحب در کوفه عراق شنید، بی اسباب و وسایل شنیدن آواز صفت کیست؟ صفت کیست؟ غیر از الله دیگه که شنیده میتونه؟ الا که الله به کسی بشنوانه. الله به کسی؟ اول خو ای روایت تا یک جایی را قابل نقد است. عمر رضی الله عنه ساریه سرلشکری مسلمانا بود، کفار از طرفی پشتی سر حمله میکرد. عمر رضی الله عنه در خطبه جمعه بود، از دهنش برآمد یا ساریه تو الجبل، ای ساریه الا کوره بگی کوره. آواز ساریه اونجا شنید. عمر رضی الله عنه ذاتاً میتونست آواز بشنوانه اگر حقیقت داشته باشه. شنواندنی آواز کیست؟ و این کرامت و عزت برای کی شد؟ عمر رضی الله عنه. اما عمر رضی الله عنه دمی آواز رسانی خود اختیار داره؟ دیگه وقت میتونه آواز خود به کسی رسانده میتونه؟ کلا قطعا نمیتونه. به خاطری که بدون اسباب و وسایل آواز رساندن در مناطق دور کاری کیست؟ ما و شما خود موبایل قد در کانادا و امریکا گپ میزنیم، لیکن با چیست؟ وسایل. قید وسایل قدش مانده میریم، باز بعد از گپ میشه. تو که پایت لخشید یا سخی صاحب گفتی، یک صفت کمال به سخی صاحب ثابت کردی، شنیدن آواز در این قدر مسافه دور بی اسباب ظاهری. دوم عقیده داری که می دستی سخی صاحب علمش حاصل میشه که من در کدام موقعیت هستم، در کدام مشکل گرفتار هستم.
بی اسباب و وسایل جای کسی را معلوم کردن، از حالاتش خبر شدن، کاری کیست؟ صفت کیست؟ تو ثابت به سخی صاحب کردی 2 صفت، سوم صفت ثابت کردی. در آن واحد به مجرد شنیدن آواز ما سخی صاحب امین جمعه ما که در حالت افتادن هستم، قریب که در چا میفتم، مرا چی میکنه؟ کپ پیتلا میگیره. بی اسباب و وسایل در این قدر مسافه دور امداد کردن صفت کیست؟ معنای الحمدلله را فهمیده؟ قاری صاحب محترم قطعی سیاسری خود در لبی سرک استاد بود. قاری صاحب کجا میری؟ 30 جزء قرآن کریم در سینهش. چند؟ در کجا؟ در سینهش. در کجا میری قاری صاحب؟ غزنی میریم مولوی صاحب. خیرت است، سیاسرم یک کمی مریض است. این قاری را مشرک میگی یا مومن؟ این تالی را بی قدر نمیفهمه. افسوسم به می آمد که الحمدلله را این مردکه نمیفهمه بیچاره. الله اکبر. ما که قاری صاحبا را میگم، برادرای جوان، خواهرای جوان که عمرتان تباه کردید یک تجوید که ای الله را پر بخوانیم یا باریک بخوانیم، هر کدام که خواندی درست است. دوڑای خور این قدر فرض واجب نیست. وقتی تضایع نکو، مفهوم و مطلبیت عقیده تا بدان که تعالی را تو چه میکردی، کدام طرف روان بودی. در نمازت الحمدلله میگی، لیکن در عملت چی میکردی؟ خلاف الحمدلله. الحمدلله رد کرد بالای کلگیانه. کل صفتای کمال مخصوص الله متعال است. کل صفتای کمال مخصوص کیست؟ خب آقا صاحبای ما که ما را گفته بود که اولادت باقی نمیمانه که تورپی ندی. تورپی را در اصطلاح امو مردم میگم. در یک جای من امام بودم، برای ما قصه کردن که ما یک اولاد امام بدونی بند آقا کلان نشده. آقا صاحب می آمد باز کمری طفل بسته میکرد، باز در بسته کردن کمری طفل شما خبر داری که چی باید بگیره؟ گوساله. او را او مردم در اصطلاح خود تورپی میگفت. چی میگفت؟ گفت در یک موقع یک آدمی غریب بود، بیچاره چیزی نداشت، یک خوب گوسفند چاق کرده بود. آقا صاحب آمد کمری بچهش بسته کرد که پس میرفت، می گوسفند برش هدیه میداد. یک دفعه آقا صاحب قار کرد. گفت آقا صاحب سری از سوار شد، قار کرد. شما باور به الله بکنه، گفت ریش سفیدا بود زیر مسجد. گفت قلمه چی رشانده بود؟ چناره. قلمه را که نو میشانید قطعی چاقو بریدگی میباشد، تیز تیز میباشانه. مردم ریش سفیدا که در پشت سر آقا صاحب گفت که میرفتم، این قلمه بود که پای مردم خون کرده بود. کیسته که آقا صاحب عالی دور بوده. در پایای اسبش مردم خود آویزان کرد، محکم گرفت. او چرا اینطور میکرد شما بگویه؟ به خاطری که آقا صاحب خفه شد، حالی قریه قطعی قریه غرق میشه، قریه طوفان سرش میه. تا امروز شما عقیده نداری عقیده؟ ما دا عقیده داریم. او خود برات میگه دما فکرت باشه که باز میسوزی، فکرت باشه که باز میسوزی. تو کی قدر سوختانده نمیکنی به اوباما را در تاریخ بسوزم؟ کتاب الله توهین میکنه، سیاست ما را توهین کرده، تحقیر کرده، دین ما را تحقیر کرده. تو آقا همیجا خو کردی، هیچ چیز نتونستی. زوریت فقط سری مسلمان ها میرسه. فکرت باشه که باز همینطور میکنی. شکر الله را زیاد بکشی، واقعیت شکر الله را زیاد بکشی. زندگی جهالت تیر کردیم، نه تیر نکردیم، تاریکی را تیر نکردیم. امروز امی دشمنای دین ما تو را میگه دینی بابا و اجداد اعلان نکنی. در سر منبر ملای لنگی سفید امو سخنی که مشرک مکه گفته امو را به مردم این توصیه میکنه. و اذا قیل لهم تعالوا الی ما انزل الله، زمانی که گفته میشه برشان که بیای با آن چیزی که الله نازل کرده فیصله کنیم، قالوا بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا، ما از او چیز پیروی میکنیم که پدران یا کان ما پیروی کرده. ملا صاحب از سر منبر می توصیه هر روز نمیکنه. چی برش میگه؟ اما عقیده بی پیچه سفیدی تا گم نکنی. او پیچه سفید تا آلی را عقیده داره برای ما میگه. چرا برای ما میگه؟ از خود میگم، از خود. یک دانه درخت با آقا صاحب درخت بادام اختصاص داده شده در بسته زمین. یک نفر بادام از زیر میدان نمیتونه. خیرت است بادام زیر نخوری که آقا صاحب خبر میشه.
علم محیط تعالی را چی گفتیم صفت کی بود؟ وقتی که آقا صاحب علم داشته باشه. بابا جان خبر داری؟ در کابل زندگی کرده، تعالی را به هزارها مرید داره یا نداره؟ یک مریدی شما در غربند شاندم شد در سطح ولسوالی. من از پیش پرسان کردم ماجی صاحبا هم است، ریش سفید هم است، بسیار آدم نیک. من گفتم جناب تو که میریدی از او هستی، از امی حالتی که فعلا ما تو شیشتیم گپ میزنیم خبر داره یا نه؟ گفت بالکل خبر داره. یا آدم مسلمان گفته میتونه یا مشرک؟ مشرک گفته میتونه. چرا امیالی؟ ما گفتیم که الحمدلله کل صفتی که مال مخصوصی کیست؟ و خصوصا صفتا کلش راجع به دو صفت شد، تصرف کامل و علم چی؟ محیط. و او مردکه به علم محیط نان تیار میشه، به صدها جاها شما ایره دیده. نان تیار میشد، دستام ششته میشد، دسترخوان کل طعام چیندگی، یک دفعه میگه امر نشده. و ده هرات بودن ولی امر از کجا میشد؟ از کابل. به تلفن. مسئله تلفن نیست که امر کرده باشه که نان نخوره. امیطور میگفتن امر نشد، سرخانه پس جمع میشد، نان تیار چیندگی پس. کسایی که دمو طریقه ها رفته ای گپا را مکمل دیده انشاءالله. اگر الله برش هدایت کرده امروز شکر الله را زیاد بکشه که تباه شد. خودشان چی میگه؟ میگه ای پیر صاحبی ما خود گپ نمیزنه، الله حلول کرده در وجودی ازی، نعوذ بالله نعوذ بالله. یعنی الله حلول کرده در وجودی ازی، یعنی الله مثل داره. چی داره؟ نعوذ بالله. اینه الله حلول کرده. نصارا میگفتن الله حلول کرده در وجود عیسی علیه السلام. عیسی علیه السلام سخنش سخن کیست؟ یا میگفتن بابا جان سخنش سخن الله است. نعوذ بالله. اون کلیپش است، شما بشنوی. ملت بیچاره در تاریکی غرق، تباه شدن. کسی که به این عقیده بمره جنت میره یا دوزخ. این فیصله ما نیست، فیصله قرآن است. فیصله کی است؟ خب از شما سوال باز میشه. طایفه که قائل به این باشه به یک نفر نه، به 12 نفر قائل باشه که علم ما کانه و علم ما یکونه را داره، یعنی علم ماضی و مستقبل مکمل داره، او مشرک میمانه یعنی که مؤمن موحد؟ مشرک میمانه. باز وقتی که در جلسا بخیزن میگه ما یکی هستیم. چی هستیم؟ یک مسلمان هستیم. چی رقم مسلمان هستیم؟ ما به الحمدلله عقیده دارم. با کی عقیده دارم بگوی؟ الحمدلله کل صفتای کمال مخصوصی الله متعال است. تو قائل هستی که امامی ما، مجتهد ما، بگوی عالمی ما، بزرگ ما، ولی ما علم داره بالای تمام جزیات ما و از تمامی کسا. خب جناب پیر مریدا را پرسان کنی بگو پیر صاحب وفات کرده آلی زیاد تصرف میتونه ده تو یا تا که زنده بود؟ در سری منبر میگه فیضش برکتش عالی به ما میرسه. او عقیده داره که برکتش به ما میرسه، از ظالمه خبر داره مکمل. ای الحمدلله را قبول داره یا منکری الحمدلله است؟ ما که میگیم امی مردم مولای امام امی مردم کابل است، امی مردم که امی عقیده را داره که پیر صاحب ما از ظالمه خبر داره، فیضش به ما میرسه. که تو میگی که منکری الحمدلله است. کسی که منکری الحمدلله باشه او مسلمان باقی میمانه یا کافر میشه؟ چطور امامتی تو را میکنه؟ نه مسلمان ها را ببینی که در کدام حالت زندگی تیر میکنه. ما میگیم کتاب الله. دین روز براتون گفتم در روز قیامت که رسول الله بگوید و قال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. شکایتش بجای است یا نیست؟ که امتش الحمدلله را مطلبش نمیفهمه، خیر چی میکنه؟ الحمدلله را فهمیدی؟ کسی که الحمدلله را بدانه خلاص از تمام شرکان نجات پیدا میکنه، به شرطی که بفهمه که الحمدلله چی مطلب است. تمام صفات کمال مخصوص الله است. شما قصه های گوناگون شنیده. یک زنی پیر زن آمد پیش شیخ عبدالقادر جیلانی، در مثنوی شریفی قصه تان است. گریان میکرد که یک بچگک داشتم، ایره قبض روح کردن. یک دفعه جذبه شیخ عبدالقادر جیلانی در شور آمد، زد
صندوق ارواح ملک الموت، صندوق میده که در ارواح رفت کلش به دیگه طرف. چه عقیده است؟ یا عقیده شرک است یا عقیده توحید؟ یا عقیده موافق قرآن است یا مخالف قرآن؟ وقتی که شیخ تعالی را چند مساجد کابل به نام غوث الثقلین یاد میشه. غوث الثقلین، غوث فریادرس میگه، ثقلین انس و جن میگه. فریادرس انس و جن کیست؟ خیر کسی که شیخ عبدالقادر جیلانی را غوث الثقلین میگه او مشرک میمانه یا موحد است؟ عجیب است. از وزارت حج اوقاف به می نام مکتوب برش روان میشه. با مولای امام این مسجدی کی؟ غوث الثقلین. امامور صاحب چطور میشه؟ این چی رقم میشه؟ من میگم که به کتاب الله نیاز داریم. ما بسیار ضرورت به کتاب الله داریم که با کتاب الله بشینیم و بعد از او درس بخوانیم که کتاب الله چی مقصد بر ما بیان میکنه. الحمدلله کل صفتای کمال مخصوص الله است. صفتای کمال، وقتی که کل صفتای کمال اگر او ذاتی است، اگر او بگه فعلی است، اگر جلالی است، اگر جمالی است، اگر در دنیا است، اگر در آخرت است، کلش مخصوصی کیست؟ پس حق عبادت مخصوصی کی؟ معبود باید کی باشه؟ معبود باید کی باشه؟ عبادت برای کی باشه؟ خیر سجده جز عبادت است. اهمترین عبادت بعد از کلمه شهادتین کیست؟ نماز مشتمل به کدام اجزاست؟ قیام، رکوع، سجده، قاعده، قرائت. قیام به کی میشه؟ فعلا به حکما و قماندانا و پاچاها برچفک مردم برشته. امروز خود در مکاتبتان همین معلمای مسلمانیتان اطفال مردم به خود استاده میکنه یا نه؟ اگر استاده نشه باز لطیش میبینی. تمام روز در مکاتب شاگردای ما قطعی اداره جنگ و جدل است. الحمدلله شکر الله را میکشیم. یک نفر دلیل برش تیر کرده نمیتونه. من سره در یک روایت میگه من احب یتمثل له رجال قیاما، کسی که خوش داره که مردم برش شکل بده به شکل قیام، فلیتبوأ مقعده من النار، بعد جای خود در کجا تیار کنه؟ در آتش جهنم. و معلم صاحب در مکتب کی روان است هر روز تو بری خود در جهنم جا تیار کرده رویست. من نمیگم رسول الله میگه. کی میگه؟ مسلمان تعالی را دین خدا نمیفهمه. اولادی مردم اثری نه استاده شدن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. این کلمه کجاست؟ کلمه ملاقات است یا نه؟ اگر استاد باشه، اگر شوهر باشه، اگر زن باشه، اگر بیگانه باشه، اگر خودگی باشه. چرا در سن فهمی قدر کفایت نمیکنه؟ از رسول الله کرده این معلم ها خیلی مقام بلند داره. دولت اگر تو را قانون نداره یا در قانون اسلامی نمیچره، تو خود مسلمان هستی. تو چرا خود در این حالت غرق کرده ای؟ خب الحمدلله شاگردا در هر جای که همین کسی میخیزه باز میشناسن. از کجا میشناسه؟ میگه شاگردی کیست؟ شاگردی نمی و نگویا که شاگردی مولوی متوکل هستم، بگو من شاگردی الحمدلله هستم. شاگردی کیستم؟ الحمدلله هستم. الحمدلله برای من تعلیم داده که من چه قسم بکنم. رکوع به کی میشه؟ مولوی صاحبا طالبایش که سر خم نکنه، خب بوسگک نکنه دستایشه، او شاگرد چی معرفی میشه؟ بی ادب. صبا از حلقه درسش رو چی میکنه؟ رخصت میده. صبا نمیمانشه. ملا هم است، عالم هم است، امی قرآن هم میخونه، الحمدلله هم میخونه. سجده به کی میشه؟ بگه به پیر صاحب. ولی از پیر صاحب دیگه چیز هم صاحب داره. پشتی تا پیر صاحب دور ندی فکرت باشه. پسکایی کسی که قهقرا را یاد میگیره پسکایی رفتنه، بعد مریدی کی شوه؟ پیرا شوه. لیورس رفتنه، دریوری را منجا یاد میگیره. بیخی صحیح مکمل دریوری واقعی میشه. برای در لیسانس گرفتن هیچ مشکل نداره، هیچ. واخو یک چیزی دیگر هم یاد داره، یک چیزی دیگر هم میفهمه. ما تو اگر چرخک بزنیم در قدر مردم 10 نفر از زیری چی میشه؟ دستی ما سرش میخوره، پای ما خودی ما و میخوره. باز بدبخت ها میگه جذبه گرفته شد.
و مرد که قید یک قدر مردم یک نفر نه به دست میزنه نه به پای او باز میگه نه ای چی شده؟ غرق شده، غرق جذب شده. الله اکبر. ای عقلا را الله کجا برده از این مردم؟ و ایران به نام کی میکنه؟ بگه عبادت. همینطور مردم ها فعلا امام مساجد است. چی است بگه؟ که میایه به سجده برش سجده میکنه، پایش بوسه میکنه، پس اکایی میره. خو خیر، کسی که معنای الحمدلله را یاد داره انشالله این گپا را چی کرده؟ وقت دور کرده شد. الحمدلله کل صفتای کمال مخصوص الله متعال است. خب کل صفتای کمال مخصوص الله است. چرا مدعا شد؟ قرآن برای ما درس میده هر دعوا را به دلیل باید ما ثابت کنیم، دلیل هم خیلی قناعت بخش باشه، عام فهم باشه. اسلوب قرآن کریم که ببینه چوپانم از پیش استفاده میکنه. یک دانشمندی خیلی بگوی عمیق او هم از قرآن استفاده میکنه، هر کدامش. قرآن تور کتاب است. امروز اگر درس قرآن کریم ما یک پیچه سفیدی که الف بار نخونده امروز نشسته از قرآن استفاده میتونه یا نمیتونه؟ عقیدش انقلاب ده عقیدش میه الحمدلله. پس میه آلی پیشانی خود قطی چپیلاق زده رایسته که وی ما چی کردیم؟ کلی عمر ده عقیده بودیم. خوشبخت است که امروز توبه بکشی. کی؟ امروز توبه بکشیم از نعوذ بالله کارای شرکی. الله آلی دعوا را چه قسم ثابت میکنه؟ چرا کل صفتای کمال مخصوص الله متعال است؟ به خاطر که رب العالمین. تشریح را زیاد نمیکنم، باز الحمدلله دایت ها نمیرم. کلمه الله را دین روز یک کمی تشریح کرده بودم خلاص. به خاطر که رب عالمین است. عالمین غیر از الله کل کائنات و مخلوقات به نام چیات میشه؟ عالمین جمع عالم است. عالم ما یعلم به شیء، هر آن چیزی که توسط از او شیء دیگه معلوم میشه. خاتم میگه مهره، ما یختم به شیء که شیء توسط از ختم میشه بعد از او مهر میمانی. عالم میگه ما یعلم به شیء که شیء توسط از او معلوم کرده میشه، شیء دیگه توسط این مخلوق و کائنات کی معلوم میشه؟ الله جل جلاله. اعرابی کسی که شترا میچراند از او سوال کردن دلیل داری بالای وجود الله؟ گفت چرا نه؟ وقتی که پشقل دهی را افتاده باشه و ای آثاری بگه سپلی شتر دهی جا رفته باشه، این دلیل میشه بالای ازی که اینجا شتر رفته و شتر موجود است. آیا این کائنات، این سقف محفوظ آسمان بیبی، این کوها و این دریاها و این درختها و این مخلوق، این دلالت نمیکنه بالای ذاتی که صانع است، خبیر است، خالق است، قیوم است؟ کل صفتایی که برای اینمی پیدا کردن مخلوق ضرورت است. چرا الله باید خالق باشه، پیدا کرده باشه. الله باید قیوم باشه، انتظام بکنه. الله باید علیم باشه، از کلی رازا خبر باشه. الله باید چی باشه؟ بگه حکیم باشه. الله باید قادر باشه. الله باید مدبر باشه. الله باید رب باشه که تربیت میکنه. خود به خود دلیل بالای از اوست. رب العالمین تربیت کننده کلی مخلوقات است. چند معنا میکنیم؟ تربیت چی را میگه؟ تربیت در لغت نمو دادن، بالا بردن، رشد دادن یک چیزی را میگه. در اصطلاح لغت، در اصطلاح تربیت یک شی درجه به درجه در حد کمال رساندن. کدام چیز که حد کمال داره او را دمو حد برسانی، ای را به نام تربیت یاد میکنه. درخته که سیبه که تو دمی بهار آوردی ده اویلی شاندی، بعد از او آب برش پرتافتی، پس از او پنجرگک گرفتی که را چیزی نخوره، پس از او شاخک کشید، قلمه دادی، کوٹ و ایگه پا دادی. وقتی که او درخت میشه چی میده؟ سیب میده. چی میده؟ اصلی مقصد درخت چی بوده؟ سیب دادن. چی؟ تا سیب دادن تو خدمت کردی ایره، امی خدمتی تو را بنامی چی یاد میکنه؟ تربیت. چی یاد میکنه؟ در جهان، در کائنات تمام چیزا یک حد نهایی داره. هر چیز در حد نهاییش رسید. کاری کیست؟ ما میگیم که من امی درخت سیب تربیت کردم، لیکن در حقیقت تربیت کی کرده؟ تو که امی را شاندی، ریشه چسباندنشه در اختیاری تو بود، تازه باقی ماندن در اختیاری تو بود. برای گپایت هم کلش ایچ میگیریم، میرسیم
وقتی که درختک کلان میشه، امی سیبی که به این مقدار پیدا میشه، به یک مقدار خاص، به این رنگ خاص، به این لذت خاص، به این ویتامینی خاص، کاری تو است؟ میتونه در جهان یک انسان بخیزه بگه که من سیب جور کرده میتونم؟ میتونه کسی؟ رب العالمین تربیت کننده کل کائنات کیست؟ طفلکی که از مادر تولد میشه الله تربیت میکنه. چی رقم تربیت میکنه؟ در کدام پانتون درس خوانده که مکیدن سینه مادر برش یاد داده که سینه مادر در لبایت بگی باز چیکو بچوشه؟ کدام پانتونه خوانده کدام پانتونه؟ آیا میتونست امی پانتونه امیر برش یاد بده دمی حالت دمی فرصت؟ بجز از الله متعال. گریه را کی برش یاد داده که پدر و مادر خبر شد گوشنه است، کدام جایش درد میکنه؟ کی برش یاد داده؟ در کدام مدرسه؟ رب العالمین تربیت کننده کل کائنات است. چرت بزن. آیا غیر از الله متعال کسی دیگر ساینسدان، کسی دیگر آفتاب، مهتاب، کسی بت، کسی پیغمبر، کسی ملک، کسی ولی، کسی است که یار تربیت کرده باشه؟ هسته؟ هسته؟ نیسته. رب العالمین تربیت کننده کل کائنات و مخلوقات کیست؟ الله متعال است. وقتی که انسان نظر میکنه پرنده ها را، حیوانات، حشرات، انسان ها را، جنیات، کلش تربیت شکی میکنه الله متعال میکنه. در این صفت کسی شریک است امر الله متعال هست؟ اول دلیل ما ثابت کرد مدعا را کل صفتهای کمال مخصوص الله متعال است. چرا؟ بخاطر که الله رب العالمین است. در این صفت امر الله کسی شریک است؟ هیچ کسی شریک نیست. یک معنای رب ای بود تربیت دادری کل کائنات کیست؟ تربیت مرکب از دو چیز است، یکی اسباب تربیت، یکی اثر انداختن در اسباب تربیت. طفل وقتی که تربیت میشه شیر مادر اسباب تربیت است. چی است؟ بخاطر که نموی طفل ضرورت به شیر مادر داره. دوم اثر در سبب پیدا کردن، اصل مقصد تو نموی طفل است. اینمی شیر مادر که سبب نمو میشه، اثر نمو را کی دی انداخته؟ کسی دیگری انداخته؟ نه انداخته. اگر الله بخواه نانی را که ما تو میخوریم وجود ما سرش تازه میشه، مقاومت بدن ما استوار میشه. اگر الله متعال اثر سیر کردن از او بگیره، به خروار که بخوری سیر میشی؟ نمیشی سیر. خوراکم الله پیدا کرده، اثری که در او گذاشتم الله انداخته. در این صفت ها امرای الله پیغمبر شریک است؟ ملک شریک است؟ ولی شریک است؟ خیر. و انسان خالقت الله، تربیتت الله کرده، رزقت الله میده، بازم محاسبه قطعت کی میکنه؟ عبادت برای کی میکنی؟ خیر. چطور شده میتونه تو عبادت به غیر الله بکنی؟ پیش شده میتونی اینطور که بگویی که نه غیر از الله دیگه کسم؟ آلی چی میگن؟ میایه انشاءالله واسطه کار داریم، واسطه. آلی میایه انشاءالله واسطه را هم که قرآن بفهمیم باز بعد از واسطه را هم میشناسیم. رب العالمین رب معنای مصلح است، اصلاح کننده کل مخلوقات کیست؟ اصلاح را کی میکنه؟ اگر خرابی پیدا شود آفتاب کی اصلاح میکنه؟ کسی دیگری هست؟ اگر خرابی پیدا شود نظم آب و هوا میتونه اصلاح کرده؟ تدابیر گرفته میتونن ای که کارگر میشه یا نه؟ دنیا در تلاش عزیزه که طوفان چه قسم جلوگیری کنیم، زلزله را چه قسم جلوگیری کنیم. اصل وقوع زلزله را مانع شده میتونه؟ اصل وقوع طوفان مانع شده میتونه؟ خرابی خو میایه، اصلاحش کی میکنه؟ یاد برای مقاومت از یک چیزی میکنه، خو گاهی کارگر میشه گاهی کارگر نمیشه، لیکن اصلاح را الله میکنه. از او خاطر در اینجا نکته دیگه، بعضی پدرها و مادرها خانواده ها بسیار گله داره، زنگ میزنه مولوی صاحب ما بسیار دعوت دادم پدری خدا مادری ما، اتر کفر میگه که پرسان نکن. بیا درکم همشیریم،
امی قدر که یک گپ برش گفتی خو از خود نگو، همیشه بگو که یک عالم اینطور گفته که تو بگویی باز میگه سیکو از ما پیدا شده تو مرا تعلیم میدی. بعضی مردم ها خیلی غرور داره، ابلیس لعین باز در کلیش میره پیچکاری میکنه که خو این بچه تسیکو بیادبی تو را میکنه، این دختری تسیکو بیادبی تو را میکنه. امی فکر نمیکنه که ما در خانه نشسته بودم، بچه و دخترم در ترجمه قرآن رفته و از ترجمه قرآن گپا را یاد گرفته، خوش شوه شکر نعمت الله را بکنه که الحمدلله در خانیم تبلیغ دین برای ما میشه. از اولادم ما عقیده را یاد میگیرم، چقدر نعمت بزرگ است، نه شرمنده نه خجالت. بجای از اینکه شکر الله را بکشه یک دم احساساتی میشه، دیگه در ترجمه رفته نمیتونی، پایی تا میده میکنم. او مردکه تو اصلاح تو نمیتونی، اصلاح کننده کیست؟ آلی دیگه در وقت افطارم که دستای تا بالا کنی اول دعا بکن که یا الله من این روزه را حکم فرمانی تو را اجرا کردم، عبادتی تو را انجام دادم، الله اگر مقبول باشه و تو قبول میکنی وقت استجابت دعایم از پدر و مادر مرا هدایت کن. در وقت پس شوی که خیستی 2 رکعت نفل خواندی دستکی تا بالا کن. چرا؟ پدر و مادر آدم دوست داره یا نه که دشمنش است؟ دوست داری که در جنت بره یا نه؟ خیر تو چرا ضد قطعش میکنی؟ از دعا کار بگی، 1 ماه 2 ماه 1 سال 1 روز انشالله امی پدر و مادر بری تو دعا بکنه و در بین اولادات تو را چی بده؟ نوازش بده. چرا که سبب هدایتش تو شده باشی. چرا اصلاح را تو میتونی یا الله؟ وقتی که اصلاح کننده الله است، به الله عاجزی کن. رب العالمین اصلاح کننده کل کائنات کیست؟ الله متعال است. رب به معنای حاکم است، حکم کننده بالای کل کائنات کیست؟ چیزی را حرام و چیزی را حلال، یک چیز حلال میکنه یک چیز حرام میکنه. این کی میتونه؟ پیغمبر میتونه؟ پیغمبر میتونه؟ نمیتونه. چرا؟ اگر پیغمبر بتونه ما امرای الله چی کردیم؟ شریک جور کردیم. چی جور کردیم؟ شریک جور کردیم. پیغمبر تشریع حکم کی را میکنه؟ بیان و وضاحت حکم کی را میکنه؟ امر فرض شدنی نماز از جانب پیغمبر است، از جانب الله. تشریعش رسول الله صلی الله علیه و سلم بر ما کرده. این توحید حاکمیت میگه. چی میگه؟ توحید ربوبیت شناخته. در تربیت کسی امر الله شریک بود؟ نبود. در اصلاح کسی امر الله شریک بود که کل کائنات اصلاح کنه؟ نه. در حاکمیت امر الله کسی شریک است؟ قانون ساز کی باشه؟ او قانون باید کی بسازه؟ از کل حالات و ضروریات و تمام نیازهای امی مخلوق آگاه باشه، امو طور ذات قانون بسازه، یا نه که کسی که امی علم نداشته باشه، امی معلومات نداشته باشه؟ کدام؟ یگانه ذاتی که کل ضروریات و حاجات ما برش معلوم است، آینده ما، پیش ما، پشتی سر ما، تمامی گپای ما برش معلوم است. کیست؟ خیر قانون کی باید بسازه برای ما، برای زندگی ما؟ کی قانون بسازه؟ غیر از قانون الله قانونای دیگه نیازی ما را برآورده میتونه؟ حاجت ما را پوره کنه میتونه؟ قطعا نمیتونه. امروز دنیای غرب برای خود قانون ساخته، در شعبه مادیات خیلی پیشرفته شده، اما بلای دیگری واره چی کرده؟ فرا گرفته. امروز در دنیای غرب انسانیت وجود، اخلاق وجود، شفقت و ترحم، عزت و احترام، آن چیزی که جوهر انسانیت است وجود، فقط کالبد وجود داره. کسایی که در غرب زندگی کرده برای از این اصلی حقیقتا بالکل معلوم است. یک برادر از دوتریش آمده بود برام قصه کرد، گفت مولوی ما همیشه دوستا را از پیششان سوال میکنم که چی خاطرات داری از اونجا؟ گفت یکی از خاطرات میست مولوی که من در یک هتل کار میکردم، از ام هتل تسلیم ما کرده بود، پیسه جمع کردنیش ما بودم، لیکن مادری امی صاحب هتل آمد، ما با پاس افغانیت که افغانی بودم در اینجا حتی از دوست کسی نان بخوره پیسه نمیگیره. گفت از اون مادرش پیسه نگرفتم که آمد مالک هتل، گفت مادرم آمده بود نان خورد یا نه؟ گفتم خورد. گفت کو کی پیسهش؟ ما گفتم نگرفتم، خب مادریت است. گفت تو چی بده؟ گفت از خودم شخصا پول گرفت. چی گرفت؟ اونجا درک کردم که اسلام کدام دین است، عزت و احترام چی را میگه. امروز به نام روز مادر از دست غربیا
روز جور شده مسلمانی ما تقلیدی از واره کرده رایسته. امی معلمی ما و معلم به خاطر یک روز گل آوردن توی قانون کفر اینجا سری اولاد مسلمان تطبیق نکو. به خاطر یک آوردن یک روز یک جوره کالا یک چند بگوی کیک و کلچه تو دینی تا خراب نکو. رسومات غربی ها را اینجا ترویج نکو که معاملش تو میشی در بدر خاک بسر میشی در روز قیامت برات جواب تو میدی. در جامعه و معاشره اسلامی مادر هر وقت مادر است قابل احترام است یا یک روز در هر حالت قابل احترام است. شما که مادر و پدرتان پیر شود در سالون کهن سالا میبره یعنی که در خانه احترام و تعظیمش میکنی؟ در کدامش میکنی؟ عجیب است. روز مادر است. چی کدام دسیسه نیست که دنیای غرب به ما مسلمان جور نکرده باشه. ما مسلمان بیخبر. روز مادر است تجلیل میشه و سطح دولت تجلیل میشه. تو اولادی مردم در مکتب امو کلمایی که احترام مادر و پدر در کتابا ذکر شده بود او را از بین نبر. او در کتابا موجود باشه که اولاد مادرها را و معلمها را احترام بکنه. تو خود گرفتی از کتابای مکتب کلمه جهاد کلمه بگوی احترام دینی گپا را کلش کشیدی جواری و بگوی انار و گپا را در کتابایت آوردی. تو کدام کار باز میگی ما روزی معلم و یا روزی مادر را تجلیل میکنیم؟ دروغ نگوی. پیش الله رفته نیستی. بگوی که نه روزی مادر پیش ما قدر نداره روزی با دارا را تجلیل میکنیم. با دارای طور دستور میده ما باید این را تجلیل بکنیم. رب العالمین حاکمیت از کیست؟ حاکم کیست؟ آیا قانونی که الله ساخته که نمی قرآن کریم است و حدیث رسول الله او را تشریح کرده و یک موضوع مسئله جزئی امام در زندگی ما باقی نمانده حل شده این قانون پیروی کنیم یا قانون خود ساخته دنیای کفره؟ کدامش عملی کنیم؟ خیر امروز چرا در وطن ما اول نفر که کاندید میشه در سر چیش احترام به ارزش های دموکراسی؟ چرا رای دادینی؟ در روز قیامت جواب میدی یا نه؟ یک شخصی که قانون الله را در قصهش نیست او ارزش میده دموکراسی را چی میده؟ خیر چطور تو برش رای میدی؟ در روز قیامت الله از پیشت سوال نمیکنه. ما تنها اسلامی را نمیگه که نماز میخوانیم. مثل که نماز سری تو فرض است عقیده حاکمیت و قانونسازی هم سری تو فرض است. اگر تو قائل شدی به عقیده کردی که غیر از قانون الله دیگه قانون هم نیاز ما را پورا میکنه تو در اینجا شرک آوردی در کی؟ در حاکمیت کی؟ الله متعال. رب العالمین حاکم کل مخلوقات قانون ساز حلال کننده حرام کننده کل مخلوقات کیست؟ خوب بیایی که حالی بریم آیا حلال کننده حرام کننده الله است؟ جناب پیر صاحب مریده میگه 50 روز تلاوت قرآن نمیتانی سری مرده که 50 روز قرآن حرام میگردانه نمیگردانه. یک مرید تالی را اینجا نیستی که بگویه که بله من از جمله مریدا بودم همینطور امر به ما شده بود که قرآن نخوان. او چی طور خوب سعی کنی چی دسیسه را جور کرده که قرآن نخوانه؟ لطایف قرآن خیلی نورش خیلی اضافه است. این لطایفت مرده است تا که قرآن باشه این ذکر ما سری تو تاثیر نمیکنه. قرآن ترکو که ذکر ما تاثیر کنه در قلب تو. آدم اشار چی میگه؟ که خوب بدبخت وقتی قرآن قدر نوری قوی داره چی ضرورت به نوری تو دارم؟ او نوری تو از دروغ است هیچ حقیقت نداره. تو از کجا نور پیدا کردی؟ چطور دستی سر جور کرده به ترک قرآن کریم؟ دیگه چی میگه؟ 6 روز روزه بگیری. روزه یک حکم است نه؟ روزه چی است؟ حکم است. از جانب کیست؟ از جانب کیست؟ خب لیکن آلی اگر کسی بخیزه بگه که نه بر علاوه یک رمضان 6 روز روزی دیگه هم سرتان فرض است را بگیری باز چی میکنی آلی؟ رب العالمین قبول داره یا نداره؟ باز در این صورت نداره. رب العالمین حکم کننده حلال کننده حرام کننده الله متعال بود. تو پیر صاحبی خدا هم حلال کننده حرام کننده عقیده کردی. اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. جان خود نمیگم
سوره توبه اونجا عدی ابن حاتم رضی الله عنه کلان عالم نصرانی است، احترام و تعظیمشان میشه. الله در قلبش روشنی توحید الله را انداخت، آمد مسلمان شد. الله بیان نصارا را میکنه اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، از یهود و نصارا را جور کردن علمای خدا، مشایخ یا پیرای خدا رب غیر از الله متعال. عدی ابن حاتم به پیغمبر علیه السلام میگه که یا رسول الله ما خوار رب نمیگفتیم، عقیده نداشتیم که او رب ماست. رسول الله صلی الله علیه وسلم برش میگه آیا همینطور نبود که میگفتی این چیز حلال، شما معامله حلال قطعش میکردی و را روا میدانستی میخورده، و میگفتن این چیز حرام، شما هم چی میکردی؟ میگفتن حرام. همینطور بر حلال را تیر کردی یا نکردی تیر؟ خواهرها زیاد تیر کرده. چرا خواهرها زیاد تیر کرده؟ وقتی که در پیش جادوگر رو به نام آقا صاحب میرفتن برش میگفتن پرهیز میدادن. چی پرهیز میدادن؟ در زچه خانه داخل نشوی، در مرده خانه داخل نشوی، گوشت گوه نخوری، تخم مرغ نخوری، گوشت مرغ نخوری. این قید و بند چرا میگذاشتن؟ شما خبر داری فلسفه ازی چی بود؟ فیصل نامدانه در ترجمه این دوڑی خور باید امروز تشریح میکرد. هسته؟ آمده؟ نه آمده. چرا این بنداره میگفت؟ اینجا خوب به زمانت تاویز داده. چی داده؟ که جور میشی. یک ماهی تمامی گفت و شنیدی از ایره مکمل عملی میکرد زن، او گپ نمیشد، پس می آمد پیش ازی دبل پیسم از پیش گرفته. تاویزی تو خو کار نکرد. تو باش در کدام زچه خانه نرفته ای؟ حتما رفته ای. وی با زنا چی میگفت؟ در همسایه ما یک نانیش آمده بود برای ما خیرات روان کرده بود، نانی زچه خانه را خوردیم. فهمیده؟ دین کی تباه کرده و کی از بین برده؟ ملت چقدر در تاریکی نگاه کرد. رب العالمین حلال کننده حرام کننده الله متعال است. آقا صاحبی که تاویز هم میداد سری مردم بعضی چیزها را حرام میکرد یا نمیکرد؟ نمیخورد. قطعا رب العالمین مدبر کل کائنات کیست؟ تدبیر کل کائنات کی میکنه؟ الله میکنه. اگر یک کسی پیدا شود با پیر خود نوشته کنه قیوم زمان، قیوم کی را میگه؟ که مکمل سری حالات مردم استاده باشه، تنظیم میکنه امور. قیوم زمان میشناسه؟ زمان که فراگیر از کلی گوشه های جهانه، شب و روز، انقلاب شب و روز توسط کی میاد؟ کسی که یک عالم پیره قیوم زمان بگویه، تدبیر کننده زمان بگویه، مشرک میمانه یا موحد؟ خیر امامای ما چرا هست؟ علمای ما به او طور مردم لقبی چیره داده، خبر داره؟ کلپ قطمه موجود است. حدیث موضوعی پیغمبر میخوانه اصحابی کن نجومی به ایهم اقتدیتم. صحابه ما به مثل چی بود؟ ستاره ها بود، به هر کدامش که اقتدا میکنه راهیاب میشه. اینقدر علما امی مردم ها کی گپ گفته، شما خب گوش بگیره. میگه اینمی که پیغمبر میگه که اصحابی من به مثل چراغای هدایت است، شما است چراغای هدایت. به کی میگه؟ به می مردمی که استاد و عالم خود چی میگه؟ قیومی زمان. این عالم میگه که شما چرا؟ پیغمبر که گفته شماست. او حدیث خو موضوعی است، و حدیث موضوعی است، نسبتش به رسول الله کردن. من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده. تو غالب خود جای تا به جهنم تیار کردی. حدیث موضوعی را گفته رویستی. لیکن اگر ابی حدیث ثابت هم شود، پیغمبر صحابه را گفته یا کس مریدای پیره که پیر خود قیوم زمان بگویه؟ تو چرا او را میگیری سریزی تطبیق میکنی؟ عالم است یا نه عالم؟ کدامش هستی؟ ملت تباه میکنی، مردم ترغیب میکنی که اصل معنای عالم، گپ عالم چی است؟ شما خبر شده که مردم بیای اینمی را امام خود جور کنی، اینمی مریدا را چی بکنه؟ اینمی شاگردای عالم و پیره برای خود چراغ جور کنه، از امی شما هدایت بگیره، در روشنی از یا شما بروی.
این مردم اگر درشونی از یا بیاید اسلام میشه یا گمراه میشه. حقیقتا برملا شوه، مردم درک بکنه که در کدام طرف روان هستیم. خیر، رب العالمین تربیت کننده مخلوقات الله متعال است. اشاره میکنه انسان در زندگی خود ضرورت به کل کائنات داره. تربیت تو بدون عالمین نمیشه. یک فرد ما که تربیت ما را الله میکنه، ما ضرورت به تربیت کل مخلوقات است. ما ضرورت داریم. اگر در پالوی و دریور تربیت نکنه، نانبای تربیت نکنه، زرگر، معمار، انجینر، بگوی مختلف کسب کاره الله تربیت نکنه، تو انسان زندگی تا پیش برده میتونی؟ اشاره میکنه که ای انسان بیچاره، نه تنها که تو محتاج هستی، سر تا پا محتاج هستی. رابطه یا تاریکی در بین کل انسانیت الله متعال برقرار کرده. یک تار الله، یک رشته الله مقرر کرده در بین کل افراد انسانیت. او رشته را میشناسی؟ کی برام گفته میتونه؟ او رشته احتیاجات است. چقدر در ترجمه مشترک شده و این قدر هم نفهمیده. رشته ای که در بین کل افراد انسانیت مشترک است، یکی با دیگه وصل شده، او کی است؟ احتیاجات است. رئیس دولت به رعیت محتاج است، رعیت به کی محتاج است؟ شاگرد برای استاد، استاد برای شاگرد، اولاد برای پدر و مادر، پدر و مادر برای اولاد، مدرس برای کی؟ بگه شاگردا، شاگردا برای مدرس. رشته که ما شما را با هم ارتباط داده احتیاجات است. چی است؟ امروز ما شما را ارتباط داده کدام چیز است؟ احتیاجات است. من احتیاج به شما دارم، تو شما احتیاج به من فعلا داره که من ترجمه کنم. خدا کلام نمیتراشم، خب من خادمتان هستم. هیچ گاهی تو فکر نکنی که مولوی صاحب خدا کلام میتراشه. این گپ در ذهنتان نگرده ان شاء الله. الله ما را از کبر و غرور این گپا من نکنه. من در روز اول گفتم که ما یک قطرگه که از بحر عمیق قرآن بگوی علم نداریم. خب به خاطر رفع مسئولیت که در روز قیامت الله متعال از ما سوال نکنه که بلغوا عنی ولو آیه. پیغمبر اسلام میگه یک آیت هم که میفهمیم باید به مخلوق برسه، حقیقت بیان شود، وگرنه ما و قرآن کریم و کتاب الله و تفسیر خیلی زیاد مسافت داریم. الله سر ما رحم بکنه، توفیق نصیب بکنه. رب العالمین تربیت کننده کل مخلوقات است الله متعال. در اینجا در الحمدلله که دعوا کردیم کل صفاتهای کمال مخصوص الله است، باز اینجا میگیم رب العالمین تربیت کل مخلوقات الله متعال کرده. در این صفت امرای الله کسی شریک نیست. ربوبیت الله توحیدش ثابت شد. قاعده است که هرگاه توحید ربوبیت ثابت شود، از توحید ربوبیت دلیل بالای کی میشه؟ توحید الوهیت. توحید کی میشه؟ الوهیت میشه. پس اینجا هم توحید ربوبیت ثابت شد، هم توحید الوهیت. توحید الوهیت کجا بود؟ الحمدلله. کل صفاتهای کمال مخصوص کیست؟ صفاتهای کمال به یک ذات ثابت شد و معبود میشه. پس عبادت حقیقی میگرده، امو معبود میگرده. از این خاطر رب العالمین هم دلیل توحید ربوبیت شد و هم دلیل توحید الوهیت شد. الرحمن که بی اندازه مهربان است. دو موضوع را اینجا ما چی میکنیم؟ بحث میکنیم. اول در الحمدلله وقتی که توحید حمد، ثنا گفتن، صفتای کمال خاص شد برای الله و این در سرسری قرآن کریم الله ذکر کرده بود. چرا؟ به خاطر ازی که اکثر مردم در می توحید زود در شرک واقع میشه. چرا؟ هرگاه یک کسی را ببینه که امر خارق العاده از پیشش صادر میشه، یک چیزی که در عادت نیسته، این یالی او صفت عارضی که به او شخص ثابت شده، این مرد در موردش باور پیدا میکنه، یا این را منبع خیر مالک نفع و ضرر میدانه، یا ایست که آدم وقتی که یک چیزی برش حاصل شود خود ماهر میدانه که این چیسته، به خود نسبت میده مهارته که این از چی مهارت ذاتی است. قارون وقتی که خود در ناز و نعمت دید، او را چی گفت؟ او را علتش چی بیان کرد؟ علمیت و مهارت و هنر خوده. مثل که آلی هم یک تعداد مردم وقتی که یک چیزی کمال عارضی برشان پیدا میشه فکر میکنه که این کمال ذاتی است، حالان که امر عارضی است. الله برای یک امتحان، برای چند مدتی بری تو داده، مورد امتحان قرار گرفته. بعضی مردم همینطور اشخاص منبع خیر و شر میدانه،
مالک نفع و ضرر. از امو خاطر تصور غلطی که برای مردم پیدا میشه در حق اولیاء کرام است. اگر او یک امر خارق العاده در دستش صادر شود، باز بعد از اون نمیگه که اینی بنده را الله عزت داده به خاطر که کمال تابعداری دین الله را کرده، از او خاطر این مقام برش داده، بلکه این را مالک نفع چی ضرر میپنداره. آلی مردم استدلال همیشه می رقم میکنه، میگه فلانی زیارت چیز نگو، ما دیدیم که دهی چقدر کمال است، تو نفهمیده ای. بس اوقات جنی میایه بچگه که تا همیجا خواب پچق میکنه، چشماش بلق میبره. باز اونجا تو وقتی دا دکتر میری، دکتر میگه چیز نیسته، حالا دا ملا ببر. ملا دا کدام ملا میبره؟ ملایی که قرآن حدیث درس میده، یعنی که تمام روز چادر دا سر انداخته، بگه لوحش بیرون نوشته است صبیان و کودک صبیان و مچم، بگه که وقتی قطار میکنه هیچ چیز باقی نمیمانه، سنگ گرده و سرطان و تمام چیزا نوشته است، در پیش از او میبره. او بیچاره خو بندگی جنیات کرده، به شیطانا و سجده میکنه، قرآن زیر پا میکنه، بعد از این جنیات قطش را میگیره. باز امو جنی برش میگه که در فلان زیارت روان کشه. اینمی مردکم برت میگه که برو در فلان زیارت. امی جنی که بچگه که پچک کرده، وقتی که در زیارت بری جنی از پیش چی میشه؟ دور میشه. آل دیگه تو نسبت کمال با کی میکنی؟ این زیارت کم فکر بگی این زیارت همونطور مفت نیسته. ما زوری زیارت دیده. در تگاب می رفتیم، در موتر بودیم، از همین بند سروبی که تیر شدیم و طرف، حالی که پس در دره یک کمی چی میشیم، امینجا در لبی سرک یک زیارت است، یا برش زیارت میگه. در افغانستان خو هر قبری که یک کمی بیرق داشته باشه او چی است؟ خو او را زیارت میگه. دریور برای من میگه که هر کسی جا به دعا تیر شد تایرش پنچر است. امی گپا که گفت ما کم گرفتم از جلو مکتم پایین شد، نمیمانم تا پایین شد. اینا پایین کردم خودم در جلو شیشتم، مگم کسی اگر دعا کرده بود دست بالا کرده بود من قطعش کار دارم. موتر حرکت کرده دواندیم، علی مردکه ای دریور گاهی سر بیرون میکنه که کدام تیر پنچر میشه، تا که در قریش بریک زدم، میگه ای خب پنچر نشد. ما گفتم شما واری مستضعفین یا زیر آورده. ما واری مردم در زیر آورده نمیتونه. وهم شما را فرا گرفته، وهم قوی وهم سرتون غالب شده. او یکی خو امی گنبدای مجلل که بروی او جنی، گنبدای مجلل کفترها او طرف غرغر میکنه، او 2 دانه دیوانه اونجا بسته باشه، 4 دانه مجاوری خیت کته، بگوی بروتا دا ایجا او نه حیبت ناگاده موجا، خود به خود سری تو ترس میاد. حالی دیگه تو چی میکنی؟ تو کدام کارا میکنی؟ الله متعال الحمدلله را که گفت ایدمی نسبت کمال به او کردن، اینمی شرک است. شیطان اولین حمله را کی کرده؟ دا امی کرده که اولین حمله شیطان سر امی بود که ما را دا حمد یعنی دا شکرگزاری الله مشرک بسازه. سوره اعراف می کشیم، سوره اعراف آیه 16 و 17 یک دفعه بفهمیم که الله چرا شروع به الحمدلله کرد و رد کرد شرک در حمد. آیه 16 و 17 بخیر. پیدا کردی انشاءالله. ابلیس لعین زمانی که مامور به سجده آدم علیه السلام شد نکرد، تکبر کرد، قیاس کرد، عقل جنگی کرد، فرمان الله را در نظر نگرفت، حالات آدم علیه السلام را در نظر گرفت. چقدر نکته عجیب است دوستا. نکته عجیب کدام است؟ نکته عجیب است که فرمان الله چقدر قدر داره. او در آدم علیه السلام نظر کرد، طلب کرد. قال انظرنی الی یوم یبعثون. دایت 14 ابلیس دایت 14 میگه ابلیس فهمید که حالی خود در بدر شدم، لیکن دمی طور حالتم از الله متعال ناامید نیست. ابلیس است دی طور حالت نافرمانی الله متعال هم کرده، لیکن ناامید است که دعایش الله قبول میکنه یا نمیکنه. ناامید نیست که دعایش قبول نمیکنه، دمی حالتم دعا میکنه. خیر ما اگر از این پیش ولو که شرک کرده باشیم ناامید باشیم؟ نه.
یقین داریم که الله اگر توبه کنیم گناه ما را چی میکنه؟ از کل گناه اگر توبه کنیم الله بخشش میکنه، خصوصا دی رمضان مبارک. ابلیس لعین از الله دعا طلب میکنه. قال انظرنی الی یوم یبعثون، میگه پروردگار برای من مهلت بده تا روزی که مردم از قبرها زنده شوه برخیزه. یک قدر چالاک است که عذابای قبر سرزیش نبیاید، اینطور بدبخت است. قال انک من المنذرین، الله برش میگه تو از جمله مهلت داده شدگی هستی. قید دیگه در دیگه صورت آمده خو الی وقت چیسته، الی یوم وقت معلوم الله برش گفته. قال فبما غویتنی، آلی میگه ابلیس پس به سبب از اینکه تو مرا گمراه کردی. این قدر بدبخت خبیث است، سجده را خود نکردن ملامتیش سر کی میندازه؟ سری الله متعال. یک تعداد مردم ما امروز زنا میکنه، دزدی میکنه، باز چی میگه؟ در تقدیر نوشته بود. تو خبر بودی بدبخت؟ در تقدیر برات نوشته بود که تو یک انسان نجات بده، نماز بخوان. حالی همینطور مردم ها ایره شاگردای و چوچای کی میگه؟ ابلیس. یا همینطور گپا را میزنه. لا قدن لهم صراطک المستقیم، میشینم خام میشینم برشان بای بندگانی تو در راه مستقیمی تو. کدام دینی که تو بری از واروان کرده ای، توحید و یکتا پرستی، من می نشینم. چی میکنم؟ ثم لآتینهم، ابلیس نمیمانتانه، گاهی باز میایم در پیش رویشان، من بین ایدیم از پیش رویشان و من خلفهم از پشت سرشان و عن ایمانهم طرف راستشان و عن شمائلهم از طرف چپشان. چی چلا میکنم؟ وسوسه کرده، مهنت و زحمت. ابلیس همونطور آرام ننشسته، این قدر عرق ریزی میکنه که اگر حرکت ازور مهنت ازور تو ببینی، اوه تو در عبادت الله این قدر تیز میشی که پرسان نکن. چی میکنه؟ تاثیرش چیست؟ میگه ولا تجد اکثرهم شاکرین، نمیابی اکثری بندگان خود شکرگزار. نسبت نعمت ها را به تو نمیکنه. اول نعمت تو را نعمت نمیگه، اگر بگویم باز نسبت نعمت به تو نمیکنه، باز سعی میکنی. بچهش از مریضی جور شده، سبا سعی میکنی که بسته خانواده بچه کاکا و خاله و همیش روان است، گوسفند گرفته، خیرت است. ولی یک گوسفند نظر کرده بودیم، همین بچیم بسیار مریض بود، همین بچیم در مسافری بود، الله به خیر آورد. این سیاسر عامله بود، طفلش به دنیا به خیر آمده. میریم گوسفند در کجا بگوی؟ چی میگه؟ در اوپیان نظر میکنیم، در سری قبر ذبح میکنه. شفا را کی داده؟ لیکن گوسفند در کجا ذبح میشه؟ گوسفند در کابل در شای دوشمشیره بره، نانای مغزیدار و پیرکی خواهم در قبرها برده میشه که بری پر از اوجا. خیرت از کجا شده؟ چاکلیت ماکلیت خوب پرسان نکو، تمامی پشه ها اموجا خور میزنه، از دست چی را؟ شیرینی ها اوجا زیاد میباشه. خو اونجا شیطان گفته اول حمله که میکنه سر انسان، تو را نمیگذاره شکرگزار الله باشی. راستی تا نبگوی امی ساعت و لحظه که در قرآن نشسته هستیم، این نعمت شکرگزاری کده میتونی؟ از این کده نعمت بزرگ دیگه موجود است در می لحظه. خب ما شما شکرگزاری به این نمیشه که ما بگیم الحمدلله، کل صفتای کمال برای الله. شکرگزاری از شما چی تقاضا میکنه؟ سخن شنیدی یا نه؟ در گوش جای دادی یا نه؟ آلی اولین دعوتتان به دوست و به نزدیکتان است، به قریبتان است. تا که وسط میرسه او وقت تو شکرگزاری میتونی. از این خاطر مسئولیتتان است، دلتان. یکی. دوم موضوعی است که در ربوبیت مردم شرک میکنه. یوسف علیه السلام در زندان است، نفر برش میآید، میکشیم امو آیت آیه 39 را، سوره یوسف آیه 39 پاره 13 پیدا کرد انشاءالله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یوسف علیه السلام دو رفیق دارد در بندی خانه. خوابا را دیده اردو رفیقش. یوسف علیه السلام در بین بندی خانه بسیار شخص خیرخواه دیده، بسیار شخص خیرخواه. با کی آدم رجوع میکنه؟ راست تا نبگوی، دا آدمی خوب یا دا آدمی بد؟ اگر میخواهی که خود مرجع مردم جور کنه چی باید بکنه؟ خوب شوی یا بد؟
در بین زندان به صدها و هزارها نفر بود، به صدها و هزارها. لیکن وقتی 2 نفر خواب میبینه به کی رجوع میکنه؟ اگر خود سلفی به منهج سلف روان استی، در هر میدان باید امیطور باشی، در هر میدان. اول نمبر خدمتگار. یوسف علیه السلام کارای مردمه، خوبی با مردم، کاسه مردم بشوی، ایرت جور کو. مردم ایران بود کی آدم ده اینجا چی میکنه؟ مردم گیرویده خود ساخته بود. از او خاطر وقتی خواب میبینه رجوع به یوسف علیه السلام میکنه. یوسف علیه السلام که وقتی پیشش میره، خب موقع ده گیرش میآیه. اینطور موقع ده مم ده گیر میآیه. من اینطور موقع ها دارم. این نفرای ما خصوصا در رمضان بسیار نسواری و پودری می باشه. بازمی بیگاه در شام، وقتی شام خیلی قار میشن. چی میشن؟ بازمی زودی کده میگه 1 2 3. بازی بیچارگکا که در پیش ملا میره، آدرسی کی را برش میده؟ آدرسی ما را برش میده. پیش از وقت رفت خلاص شده، باز پیش من میاد چانس برم میاثر میباشه. میگم بیا درکم فتوا طلب میکنی؟ سلفی میشی یا نه؟ مفت خو نیسته. فتوا را میگیری به سلفی، برو گر حنفیستی از مولای حنفی فتوا بگی. اینطوری نمیشه که تو من در یک مسئله سلفیستم، در دیگه مسئله باز چی هستم؟ حنفیستم. اینطوری نیست. حنفیت اصیل با سلفیت هیچ فرقی نداره، تفاوت داره. حنفیت اصلی نداره، ولی با تاسف که حنفیت چی کردن؟ تغییر دادن. نام امام ابو حنیفه رحمه الله سلفی را یا گرفتن بدنام کرده. امام ابو حنیفه رحمه الله سلفی یا غیر سلفی؟ سلفیست. امام سلفیستیم، منهج سلف روانه. به مورایی که امام ابو حنیفه رحمه الله روان است، ما روان هستیم. مسلک و مذهب از او چی بود؟ اذا صح الحدیث فهو، ما مسلک ما همون چیز است. اگر خلاف بود باز مرا دستی مرا قطع بکن. خو افسوس است که مردم ها بدل پیدا شد به نام حنفی. یا حنفی چی بگویم؟ دیگه همیشه بگی حنفی بدل است یا اصلی؟ حنفی بدل. موقع با یوسف علیه السلام به دست آمده. چی میگه؟ یا صاحب سجن، ای رفیقای زندان، اقدر مدت با هم تیر کردیم، حالاتی ما، زندگی ما برای شما مکمل معلوم شده، یعنی سرمت دروغ مشاهده نکردی. گپای ما حتما خیرخواهانه است، هیچ گپی ما ضرر ندارد تا که فایده نداشته باشه. اول آدم ثابت کنه در یک مجمعه که گپای ما کلش خیرخواهانه است. رفیقای تو از تو مطمئن باشه که اینی آدم اینقدر دلسوز و خیرخواست که هیچ پرسان نکو. هر سخنه که میگه برم بنای نفهم است، از او خاطر باز هر سخنی تو را میپذیره. اگر نه که تو سابق قبل تاپگکی تام از کجا جور کرده؟ کچالو او زده رایستی، مشرک، مرتد، ملحد، الله. باز دیگه کی است که در گردی تو آمده بتانه؟ آمده میتونه؟ نمیتونه. یا صاحبه سجن، رفیقای زندان، ارباب متفرقون خیرون، آیا ربهای متفرق، آیا ربی جدا جدا، نعوذ بالله، حقداری بندگی، کسی که قائل باشه که حق بندگی به دیگه کسام است ثابت است غیر از الله متعال. متفرقونه که جدا جدا باشه، سجده را به یکی بکو، قیام به دیگر، رکوع را به دیگر، نظر به یک قبر بگوی. نظری گوسفند در یک قبر، خواست گوساله را در دیگر قبر، شطور را در دیگر قبر. در یک جای بودم، در یک منطقه اوجا نفرا در روز چهارشنبه یک مرغ گرفته می آمد. یک روز سوال کردم از پیششان، ما گفتم ایره چرا میاره؟ گفت خوی نظری باباست. ما گفتم ای بابا همیشه همی مرغ طلب کرده، یعنی که گوسفندان برش میشه. نه میگی بابای مرغ است، بابای گوسفند دیگه است. شما باور به الله متعال بکنید. این حالات در پاکستان که مرکزی مدارس است و ما خودم رفتم 40 دانه بزکی نگاه کردم، ملنگی کی بگه ملنگی زیارت، ملنگ که تحقیق کردم زنی خدا کشته، زیر مقدمه بگه محکمه بوده، از اونجا فرار کرده، اینجا آمده پاچه صاحب شده او چرس هم در لب چای مسجد کاریده. این قدر خبیث بدبخت بود. زنا می آمد آلیسای که چی رقم روی زنه ببینه، چه قسم قطعی از او تماس میگیره، میگه
تو جن داری، جن در دیگر رقم نمیبرایه. ما شمع را داغ میکنم در بینیت میگیرم. ببینید چلاره. خب باز میگه نه جندای تو خیلی شوخ است. حالی چی میکنم؟ دودانه چوب قوی را پیدا میکرد در قدی انگشتای امی دختر زن میداد، پچق میکرد. او دیگه که پچق شد چی میکنه؟ بگوی که چیغ میزنه خدا میپرته نه؟ خدا میپرته نمیپرته؟ شما باور بر الله بکنه این دین تباه شده. این مردم بیچاره میقه نمیفهمه که می خبیث سایکو کدام حالت است که سری زنا نمیکنه. 40 دانه بوز داشت. چند؟ 40 دانه بوز داشت. الحمدلله یک ماه تیر نشده بود که فضل الله این ریشه شرک ما کندیم. الحمدلله با توفیق الله متعال. یوسف علیه السلام میگه ارباب متفرقون خیر ام الله بگوی واحد القهار. ربای زیاد خوب است یا یک رب باشه؟ امروز ربای زیاد مردم نگرفته، برای امراض تقسیمات نشده. این زیارتی چیست؟ بگوی زردی. این دیگهش از چیست؟ سرخی. دیگهش از چیست؟ دیوانه بابا، دولکی بابا. ما این ملت تباه شده، در بدر شده، خاک بسر شده، عقیده هم عقیده رفته. اگر باز به کتاب الله رجوع نکنیم در بدر هستیم. یک الله را پرستش کنیم یعنی که ارباب متفرقونه. یک الله را پرستش کنیم. الله نصیب ما بکنه. رب العالمین امی گپا برامو درس داده. الرحمن الرحیم. دوم دلیل چرا کل صفتای کمال مخصوصی الله متعال است؟ به خاطر که الله رحمان است. رحمان ذاتی که بی نهایت بی اندازه مهربان باشه. بی چی؟ بی نهایت و بی اندازه چی باشه؟ مهربان باشه. او را چی میگیم؟ رحمان میگیم. الله متعال رحمت خود 100 جز جور کرده. چند؟ از 100 جز یک جز روان کرده در دنیا و این را تقسیم کرده در بین کل مخلوقات و کائنات. اگر جنی سری جنس خود ترحم میکنه از امی اثر امی یک جزی رحمت است. اگر پرنده سری چوچه های خود ترحم میکنه از امی جزی رحمت است. اگر حیوان سری چوچه خود ترحم میکنه از امی جزی رحمت است. اگر انسان سری ام جنس خود ترحم و شفقت میکنه از امی جزی رحمت است. متوجه هستی؟ خب متوجه باشه. متوجه به این خاطر باشه که ما جنیات میمانیم، عالم حیوانات میمانیم، عالم پرنده ها را میمانیم، عالم حشرات میمانیم، عالم انسان ها را میگیریم. در بین عالم انسان ها ببینیم که چقدر عظمی جزی رحمت الله، چقدر رحمت است. از آدم علیه السلام تا روز قیامت به کرورها انسان ها در دنیا آمده و هر کدام شفقت و رحمت داشته. داشته یا نداشته؟ داشته. اگر کافر است اگر مسلمان است او هم کلش میمانیم. از کل انسان ها هم میمانیم، مقایسه نمی کنیم. فقط ترحم و شفقت یک مادر میگیریم مقایسه میکنیم. امیم شبام یک طفل ما بود، تا پس شوی را گریان کرده، مادر چشمم پرت نکرده. ترحم و شفقت مادر میبینی. امی طفلک به می قدر مقدار گاهی بالا میکنه، گاهی میبره بیرون میکشه، گاهی شور میده، گاهی خو میده، گاهی شیر برش میده، گاهی گولیگه که پیدا میکنه، بازم برش میگه کور شوم، جار شوم، قربانت شوم. و این کدام جای درد میکنه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم هنگامی که به صحابه درس میده که الله چقدر رحمان است، در یک موقع جهاد یک زن دید که طفلک خدا محکم گرفته سرش خدا انداخته. رسول الله به صحابه میگه این زن چقدر شفقت و مهربانی سری طفل خود داره که خدا در نیزه و در تیر برابر کرده، خب به خاطر ازی که طفلش چی شوه؟ نگاه شوه.
این مادر نمیگه که ما از بین برم این طفل چی به درد. خود تا آخرین حالته در سالنگ موتر چپه شد، تفلک در کل سواریا یک تفلک چی بانده بود؟ چرا؟ به خاطر که مادر چی کده بود؟ وقتی که در بین برف رفته بود و خدا سرش چی میگه خیمگک باری جور کده بود که ای تو خیر ببینی اینقدر شفقت و رحمت داره. اندازه کنه 99 جز رحمت الله که پیش خود باقی مانده. شما برام نتیجه بده از الله جل جلاله کده کسی دیگری مهربان وجود داره؟ قطعا وجود نداره، قطعا نیست، قطعا نیست. ناامید باشه انسان. ولا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت الله انسان ناامید نباشه. خیر وقتی که از الله کده رحمان دیگه کس نیست، نتیجه چی میبراید؟ برادرای ما که روان از طرف قبرا به نام توسل و وسیله به ما میگه ما بسیار گناهگار هستیم، این قدر گناه کردیم، شرمسار خجالت زده پیش الله متعال رفته نمیتونیم. چرا رفته نمیتونیم؟ به خاطری که الله متعال سرت غضب است. ما و شما در دینی ما ایسته کسی را که الله مبغوض بدانه یعنی دوست بگیریم شه. بگوی شما کسی را که الله سرش غضب میکنه ما او را دوست نداریم. داری دوست؟ چرا نافرمانی الله را کرده؟ این مردم ها میگه که ما خجالت زده شرمنده قطعا به الله پیش شده نمیتونیم. چرا که الله متعال گفته برای ما گناهگار در حالت نافرمانی نبیای، قانون گذاشته که نبیای به این حالت. ما میرویم پیش این قبر ای را وسیله میکنیم. از تو سوال میکنم که حالی شفقت و رحمت الله را زیاد کردی از صاحب قبر؟ عقیده به رحمان داره یا نه که نداره؟ حالی ایتور آدم عقیده به رحمان نداره. ای آدم عقیده به ای داره که نه مهربانی ای قبر زیاد است از مهربانی کی کده؟ الله کرده. ما که میگیم که سوره فاتحه را بدانیم دین میدانیم یا نمیدانیم؟ دوم خیلی خوب اون مرده که برو مقت تسلیم کردم که روی دار است. چی هسته بگوی؟ الله یکی از صفاتش است که منزه از صفات عیب و نقصان است. هسته؟ عقیده داری به یا نه؟ سبحان الله پاکی برای کیست؟ از هر قسم عیب و نقصان. هیچ نوع عیب و نقصان الله نداره. مجبوریت عیب است یا نقصان؟ اردویش است. عیب است وقتی که روی دار میره الله قانون گذاشته که این مرده که خیلی معصیت کرده این قطمه روبرو نشوه. نمیخوایم که روبرو شوه بلکه ایره در جهنم میبرم. لیکن روی دار صاحب میایه برش میگه که یا الله قانونیت خودت قضا میکنه که ایره در جهنم پرتی، لیکن ما آمدیم. آلی الله مجبور میشه از روی ازی یا نه که غیری مجبور میکنیشه. آلی صفت عیب و نقصان است یا صفت کمال؟ صفت عیب و نقصان است. الله از روی مردکه قانونی خود میده میکنه. ایره شفاعت قهری میگه. چی میگه؟ شفاعت بزور شده میتونه؟ من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. به اجازه الله. بیار اجازه تا تو که فلان قبر میگی توسل میکنم کی برش اجازه داده؟ تو خو عقل اگر داشته باشی در زمان رسول الله امی توسل شده. مردم مشکلات های متنوع داشته. ما و شما خو عقیده داریم بعد از کل انسان ها بشریت کی افضل است؟ انبیاء علیهم السلام. خود در بین انبیاء علیهم السلام 5 پیغمبر اولو العزم ابراهیم، نوح، موسی، عیسی و محمد رسول الله. خود در بین 5 اولو العزم فضیلت از کیست؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. چرا رسول الله را کسی وسیله گرفته؟ مختلف مشکلات در جهادا، در فقر، در گشنگی، در قحطی سری صحابه آمده. صحابه وسیله گرفته رسول الله را؟ نه. عمر رضی الله عنه باران نمیشه قحطی آمده
بجای از اینکه در خانه خود بشینه یا 2 رکعت نماز بخونه، دستکی خود بالا کنه، بگویه که یا الله بروی حبیبیت، بروی پیغمبری برگزیدید، بروی او شخصیتی که در کل انبیاء علیهم السلام ممتاز است، یا الله تو سر ما بارانی رحمت ببار، اقاعتی و گرسنگی را دور کو. عمر رضی الله عنه از خانه خود میخیزه میره پیش کی؟ عباس. از شما سوال میکنم مرتبه عباس خیلی بلند است یا حمزه؟ حمزه رضی الله عنه سید الشهدا است. باید عمر رضی الله عنه میگفت که یا الله بروی سید الشهدا حمزه کاکای پیغمبر علیه السلام که سید الشهدا است باران سر ما ببر. باز میره پیش عباس. با عباس اینطور میگه سر ما وقتی که قحطی میشد پیش پیغمبر علیه السلام می آمدیم، توسل میکردیم، رسول الله دست بالا میکرد، دعا میکرد، الله باران میکرد. طریقه را برای عباس خود عمر بیان میکنه که باران چی رقم طلب کرده؟ به طلب دعا. به طلب چی؟ آلی دیگه عمر رضی الله عنه تر گفته که یا الله بروی عباس رضی الله عنه باران کو. گفته او گفته که ما توسل میکنیم یا الله به دعایی کی؟ عباس رضی الله عنه. دعا از زنده است یا از مرده؟ دعا است، توسل است. یا وسیله در کار میگیره، امی وسیله که مردم در شرک مبتلا کرده. وقتی در زیارت نفر روان است برش میگی چی میکنی؟ در قبر نرو، استغاثه طلب نکن. نه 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 ما استغاثه طلب نمیکنیم، از خودی قبر طلب نمیکنیم. خیر چی رقم میکنی؟ این روی دار است پیش کی؟ بیار سند روی داری تا. سند خواه به وحی معلوم میشه. وحی خو فعلا وجود نداره. تو اول برای ما بگو که امی صاحب قبر جنتی است یا دوزخی. پدرت گفته میتونه؟ چطور شده میتونه؟ لیکن مردم تبا کردن به نام کی؟ توسل. بعد از چی میگه؟ تبرک. برکت حاصل کردن. نه لنگی ابوبکر رضی الله عنه را کسی تبرک حاصل کرد، نه از کالایش، نه از موی ریشش، نه از جای نشستنش، نه از جای خواب کردنش. از عمر کسی تبرک نکرد، از عثمان نکرد، از علی را نکرد، از عشره مبشره را نکرد، از اصحاب بدر و بیعت رضوان نکرد. امروز جناب پیر صاحبی تو بگوی اینجا جای خوابی پیر صاحب است، اینجا جای رمه مالی پیر صاحب است، اینجا جای چی است؟ بگوی جای استراحت و نشستن پیر صاحب است. تبرکات شروع است. این کدام دین است؟ در کجا آمده؟ الرحمن به اندازه مهربان است. خب رب العالمین بر ما درس داد توحید ربوبیت. نشو و نمو دادن کاری کیست؟ الله متعال است. اولاد ما ضرورت به این داره که تاویز سبیان برش بگیره؟ بندار از سخی صاحب برش پخته میکنه، از میراشوی بگوی بامیان برش میاره، از زوپیان چاریکار برش میاره، از چلگزی بگوی ننگرهار برش میاره، از تارای سرخکانی لغمان برش میاره. تربیت الله میکنه یا کسی دیگره؟ بله این کارا کل شرک است. چی است؟ کسی که کارا را میکنه بمره مشرک میموره. رحمان بی اندازه مهربان الله متعال است. غیر از الله متعال دیگه کسی طور مهربان نیسته. چرا که 99 جز رحمت پیش کی ذخیره است؟ الله متعال است. الرحمن است. دهنده نعمتای عام بی اندازه کیست؟ به مشرک، به کافر، به جهود، به یهود، به نصارا، به مسلمان، به حیوان، به پرنده، کلش اثر رحمت کیست؟ کل گیره میده. الله نمیگه که تو کافر هستی در بت سجده میکنی من برات رزق نمیدم. چرا؟ محل پاداش دنیاست یا آخرت؟ خیر دنیا برای چی است؟ میدان امتحان است. اختیارات، امکانات، استعداد الله به کلگی داده که از این امکانات استفاده درسته بکنه. تو را جواز داده که چی کار میکنی؟ فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر. الله برات اختیارات داده، رای کفر و رای ایمان مشخص کرده، مؤمن و کافر نتیجهش بیان کرده. فقط توستی که مورد امتحان الله تعالی قرار گرفتی. کدام میکنی؟ چی میکنی؟ لیکن سبا روز از اینمی مکلفیتی که در اختیار داری از امی از پیشت سوال میشه. در کدام مقداری که برات اختیار داده شده. در امر استقرار الله از ما سوال نمیکنه. در امر استقرار از ما سوال نمیکنه که ما مستر باشیم.
اگر مریض شدم قیام کرده نمیتونستم، نماز 6 رکعتی خواندم، الله از پیشم سوال میکنه که چرا نماز در حالت قیام نخواندی؟ به خاطر که امر اضطراری است از جانب الله متعال است. اما مرا که سوال میکنه در امور اختیاری سوال میکنه. الله متعال چی کردی؟ من خوب بیان کرده بودم. اینی شرک، اینی توحید، اینی سنت، اینی بدعت، اینی رای مسلمانی واقعی، اینی منعم علیهم، اینی مغضوب علیهم الضالین. کدامش انتخاب کرده بودی؟ اینی صراط مستقیم، این راه های منحرف از صراط مستقیم که هر طرف رفته، کدامش پیش کرده؟ الرحیم که خصوصی رحمت دهنده کیست؟ الله متعال است. دهنده رحمت خصوصی الله متعال است. اگرچه دا فرق دا بین رحمان و رحیم مختلف توجیهات مفسرین میکنه. کسی میگه رحمان متعلق دنیاست، رحیم متعلق آخرت. کسی میگه رحمان کثیر رحمت میگه، رحیم لازم رحمت میگه که رحمت قطعی الله لازم است، منفک نمیشه. کسی میگه رحمان کثیر رحمت او رحیم میگه دائم الرحمت، همیشه است رحمتش. کسی میگه رحمان لفظش خاص است لیکن معنایش عام است، رحیم لفظش عام است معنایش خاص است. چرا؟ رحمان اطلاق لفظش غیر از الله بالای کسی دیگه نمیشه، اما به اعتبار معنا رحمتش به کلگی میشه. اما رحیم لفظش عام است، مخلوق هم رحیم گفته میتونیم، اما معنا رحمت خصوصیش خاص است. راجح معنا است که دهنده نعمتای عام که رحمان است کیست و رحیم دهنده نعمتای خاص هم کیست. آل نعمتای خاص کدام است؟ نعمتا تقسیم میشه: نعمت اخروی، نعمت کسبی اخروی، نعمتی که به کسب حاصل میشه و در آخرت است، و یا نعمت کسبی دینی دنیوی. نعمت کسبی دینی دنیوی کدام است؟ خود آراسته ساختن به عقیده صحیح، به عمل درست موافق سنت و اخلاق صحیح، این نعمت است. این توفیق کی میده؟ الله متعال. پس خصوصیت هایی که در افراد خاص وجود داره، چی ولی چی پیغمبر، کی نعمت عطا کرده؟ کی عطا کرده؟ الله جل. پیغمبر نبوت کی داده؟ ولی را ولایت کی داده؟ خب مومن عزت کی داده؟ زمانی که در خود مشاهده کردی که ما پابند دین الله هستم، مرا الله توفیق ترجمه آمدن داده، این نعمت خصوصی است یا عمومی؟ خصوصی است. کی برات داده؟ اینجا خود سینه را نزنی که ما بودم، نه، الله توفیق داد. در قلبت همت پیدا کرد، در ذهنت قوت پیدا کرد، تو را وادار به این کرد که با تمام از اینکه خوابی تا می آمد کار و روزگار هم داری، بازم تو را الله توفیق داد که بیایی در درس قرآن کریم. دهنده نعمتا کیست؟ خب آیا کسی هست که همینطور نعمت به کسی داده بتانه؟ در این صفت امرای الله کسی شریک است؟ الحمدلله کل صفتای کمال مخصوص الله است. چرا؟ به خاطر که رب العالمین تربیت کننده کل کائنات الله است. در این صفت یکی هم قطعی الله شریک نیست. رب العالمین الرحمن که بی اندازه مهربان است، رحمت الله عام است، تمام مخلوقات و کائنات شامل است. پیدایش آسمان زمین، آوردن شب و روز، گرم کردن آفتاب، روشن ساختن آفتاب، تاریک ساختن شب، بگوی تغییر و تبدیل آب و هوا، بادار ده موظف کردن برای انتقال ابرها، بحرها، خشکه ها، درختها، گیاها، کلش اثر رحمت کیست؟ در این صفت امرای الله کسی شریک است؟ قطعا نیست. دو دلیل: الرحیم دهنده نعمتهای خصوصی الله است، کسی را هدایت میده، کسی را و علم میده، علم دین، کسی را الله عبادت خوب عبادت توفیقش برش نصیب میکنه. این رحمتهای خصوصی است. دهندهش کیست؟ میتونه کسی دیگری را بده؟ توفیق دادن کارای نیک فقط در اختیار الله است. انک لا تهدی من احببت. تو هدایت کرده نمیتونی پیغمبر، توفیق داده نمیتونی که راه ایمان در پیش بگیره. کسی را که تو دوست داری، ابو طالب از زیاد کوشش میکرد رسول الله صلی الله علیه و سلم یا نمیکرد؟ توفیق داده نمیتونی، راه را نشان داده نمیتونی که اینی راه به اینجا وصل میشه، برو سری نمی راه، اراءت الطریق میتونی، لیکن توفیق داده نمیتونی. مالک یوم الدین، چهارم دلیل: اختیارداری روز جزا. مالک هر نوع تصرف که میتونه،
کسی را میبخشه، کسی را بدل و پاداش زیاد میده، کم میده. خو الله همه فیصلهش بروی کیست؟ عدالت. بروی چی است؟ ظالم نیست. مالک یوم الدین اختیارداری روزی جزا کیست؟ الله متعال است. روزی جزا وجود داره. وجدان و عقل ما تقاضا میکنه که روزی پاداش دادن موجود باشه. چرا در دنیا مظالم زیاد ما مشاهده میکنیم. بر ما را میبینیم که تفلکا را زیر پا میکنه، در میده، دوستانه ها بسته میکنه. شبکه های شیطانی برای دفاع امی عمل ناشایسته بر مایا دیگه کارا را هم در راه انداخته تبلیغات میکنه. مالک یوم الدین اختیارداری روزی جزا، روزی پاداش، روزی بدل و عوض موجود است. وجدانم تقاضا میکنه، عقلم تقاضا میکنه، نقل خو میگه که روزی پاداش یا عوض دادن وجود داره. اگر نباشه دل آدم میکفه، مظلوم زارکف میشه. زمانی که مورد ظلم ظالم قرار میگیره. بزرگترین تسلی ما سری چی میشه؟ که یک روز از روزها عدالت الهی قائم میشه که اونجا مسئله زورداری نیست، مسئله رشوت ستانی نیست، مسئله رویداری نیست. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعت ولا هم ینصرون. اونجا پرداری نیست که قوما بخیزه از کسی دفاع بکنه. مکمل محکمه عدالت الهی قائم میشه. کسی رب لب بی خودم شور نمیتونه تا که اذن کی نشود؟ الله جل جلاله. لمن الملک اليوم، پادشاهی امروز از کیست؟ کسی رب زده نمیتونه. الله خود اعلان میکنه لله الواحد القهار، برای یک الله، یک متصرف کامل، القهار که زبردست و غالب است، همه چیز در زیر تسلط و سلطه از او قرار داره. الله خو مالک دنیا هم است، تنها روزی جزا پاداش دادن خو نیست، بله امی اختیارات الله در روزی پاداش دادن خیلی نمایان میشه. چرا؟ اختیارات ذاتی است یا عارضی؟ عارضی. اختیاراتی که ما امروز داریم عارضی است یا ذاتی؟ اگر ذاتی می بود در هیچ موقع سر ما کسی کامیاب نمیشود، چپیلاق زده نمیتونست. اختیارات عارضی است. در هر موقع ما هر کار کرده میتونستیم، لیکن عارضی است. الله موقتا برای ما داده. امی اختیارات عارضی یا مجازی بگوییم در روز قیامت چی میشه؟ خاتمه پیدا میکنه. مالکیت الله در اونجا خواب نمایان میشه به هر کس. در این دنیا خوونه بوش اعلان کرد، گفته هر کسی که با ماست با ما که قط ما نیست تروریست است. دو شق جور کرد. چند شق؟ و بدبختی خبیث، نه با توست نه بگوی با تروریست، سوم نفر است. تو چرا دو شق میکنی؟ دنیا را تقسیم کرد که کسی قط ما همکاری بکنه که نه نمیکنه ما ای را در لیست تروریستا میگیریم. تا حالی را گرفته یا نگرفته؟ یک کسی در مقابلش نمیخیزه. این اختیارات مجازی است یا نه که دائمی است؟ این انتها پیدا میکنه. روزگاری میرسه که این غرزدن از یام باقی نمانه، این حالات از یام باقی نمیمانه. اختیاردار روز جزا الله متعال است. امی عقیده را اگر ما در ذهن خود پرورش بدیم، جابجا کنیم، مستحکم کنیم، چی نتایج به بار میاره؟ اختیاردار روز جزا تنها و تنها الله متعال است. کسی به کسی بدون اذن الله سفارش کردن نمیتونه. پس رد شد بالای و کسایی که یهود میگفتن. چی میگفتن؟ یهود میگفتن نحن ابناء الله و احباؤه، ما بچای الله هستیم، نعوذ بالله، و دوستای الله هستیم، الله ما را عذاب نمیده. و قالوا لا يدخل الجنه الا من كان هودا او نصارا. باز چی میگفتن؟ و قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدوده. این را پندارها میگه. پندارها یک عالم پندارها را یهود جمع کرده بودن، میگفتن ما اولادای پیغمبرای الله، اولیای الله هستیم، آخوندزاده هستیم، بگوی ملازاده هستیم، پیرزاده، سیدزاده هستیم، بر ما کدام عذاب مذاب نمیرسه. این پندار موجود بود. قرآن سرش رد کرد. مالک یوم الدین، اختیارداری روزی پاداش دادن از کیست؟ اونجا کسی را نه سفارش کرده میتونه، قطعا نه. و کم من ملک فی السماوات،
چیست؟ لا تنفعهم شفاعتهم شیئا الا من بعد ان یأذن الله لمن یشاء و یرضا. تا که الله بخواه و الله راضی شود. ملک وجود داره خو شفاعتش نفرسانده به کسی نمیتانه. چطور تو دی تصور غلط تمام عمری تا تیر کردی که من آقا صاحب هستم بخشیده میشم، آخوندزاده صاحب هستم، پاچازاده صاحب هستم؟ نه، به این ناما نمیریم که سلفی و حنفی بگیم که برو جنت برا ماسته. مالک یوم الدین اختیاردار روز جزا کیست؟ الله به کسی پاداش نیک میده که صفتای قبلی قرآن کریمه به وجه درست در زندگی خود مکمل عملی کرده باشه، عقیدهش جور شده باشه که کل صفتای کمال مخصوصی کیست؟ رب العالمین الله است، رحمان الله است، رحیم الله است. این عقیده را داشته باشه، نه برای هر کس. تا که این عقیده موجود نباشه نه سفارش برات میشه نه بخشیدن برات میشه. مالک یوم الدین پندارها و خیالاتی که ما در سر میپروراندیم کلش از بین رفت. اونجا اختیارات از الله متعال است. لیکن ای آیت درس بر ما میده بس اوقات خیلی نیکی میکنی، دعوتگرای امی عصری فعلی ما آنقدر زحمت میکنه، محنت میکشه، خصوصا در پدر مادر در اقارب خود، لیکن چپیلاک کاری میشه. آخرش برش میگه برای زنی تبیگی قطی خود دیگه در این خانه نبینم ده، هر طرف که میری تو وابی بدبخت وابی بدبخت را میکشه، دلت در کفیدن میه. یگانه چیزی که تو را استوار ساخته دعوتی تا ادامه میدی و رای خود حق میپنداری. کدام کلمه است؟ مالک یوم الدین، اختیاری پاداش دادن، عوض دادن در روزی پاداش دادن از کیست؟ او پیش خو عقیده داشتم که الله علمی محیط داره. علم چی است؟ عقیده دارم که الله متعال به اندازه یک مثقال خیر و شر مرا ای طرف ضایع، فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره. الله مالک یوم الدین مرا وادار ساخت که گاهی قدم خود غلط نمانم. ماه مبارک رمضان است، چی باید بکنم؟ کدام عملی که الله راضی میشه؟ چرا؟ به خاطر که مالک یوم الدین اختیارداری روزی جزا و پاداش الله است. اللهی که مرا میبینه. سعیست در تاکه و زندگی را اختیار کرده ای، زنی تا گفتی که دیگ بکو، کس نمیبینه منه. سعیست که در هتل 4 نفره یک جای شدی رفتی در بند قرغه قرایی که در یک چیسته در هتل پردهدار. هتلی را میگی که ما اینجا یک میله و مجلس میکنیم، پیسه تا دبل بگی، پیسه تا دبل بگی خو ما این کار میکنیم. از کی خدا پنهان نمیتونی؟ در بیرانه و در کجی و کوری شاید خدا از انظار مردم و مخلوق پنهان کنی، لیکن از الله متعال که وان الله قد احاط بكل شيء علم، ما از او خدا پنهان کرده نمیتونی. بله بیگاده افطاری نشسته ای، افطاری را تیار کرده ای از کدام طعام؟ دزدیست؟ از بدروغ به دست آورده ای یا از غصب زمین است؟ از کجاست؟ از پول رقاصاست. هتلیا فکری خدا بگیره که افطاری خدا از پیسه رقاصا برابر نکنه، که باز دست خدا بالا میکنه و انا یستجاب لذالک. برش بیا که از کجایی چی میشه؟ بگه مستجاب میشه. رزق حلال است یا نه؟ کی خبر داره که رزق حلال است حرام است؟ کس خبر نداره. و ان الله قد احاط بكل شيء علما، الله سری همه چیز علمش احاطه کرده، به الله معلوم است که چی میکنی. مالک یوم الدین تو را وادار ساخته یک روز است پاداش و عوض داده میشه از طرفی که اترزاتی که علیم است، خبیر است، همه اموری مرا ثبت و سجل کرده و اتمی است. پاداش دادن اتمی است، یک ذره تا و بالام نمیشه. چرا تو امروز راه غلط در پیش گرفتی؟ کدام طرف روان استی؟ مالک یوم الدین اختیاردار روزی جزا پاداش دادن الله متعال است. میچله روی داری کسی؟ نه. پول و پیسه؟ نه. پرداری و قوم استاد شوه میچله؟ نه.
از طرف دیگه قطمه امداد میشن؟ نه، با جز از عقیده سوره فاتحه و عملی که سوره فاتحه برای ما تعلیم میده. همین دو چیز سبب نجات ماست. مالک یوم دین، اختیاردار روزی جزا الله است. دین به معنای جزاست. اگر چی دین معانی زیاد داره، تشریح زیاد نمیکنیم، انشالله مختصر باشه، اصلی مطلب بدانیم. انسان چند حالت داره دوستا؟ 4 حالت داره. حالت پیدایش، حالت تربیه نموید، حالتی که برای تو تمامی وسایل مورد نیازی داده شوه، و حالتی که قطع تو محاسبه صورت میگیره. در این دنیا آمدی، کی پیدا کرده؟ کی در این مستوى رسانده؟ اسباب مورد نیازی تا کی فراهم کرده؟ و باز قطع محاسبه کی میکنه؟ الحمدلله پیدا تو را کی کرد؟ به خاطری که تمام صفات کمال مخصوص الله بود. یک صفت کمال خالقیت است. چیز؟ خالق کی شد؟ تو را کی پیدا کرد؟ بعد از تو کی عالی گاهی جوان هستی، قوتت پیدا شده، یک دفعه دیوال قطعی بوکس میزنی، ما بوکس مین هستم. یک دفعه ترگل میکشی به مردم پیش میکنی که رسام پیدا شوه مواری. انجینر صاحب اینطور نقشه ها را طرح کرده اعلان میکنی، کسی مواری انجینر نیست. دکتر صاحب پروفسور نوشته کرده ای، به هزارها نفر بگوی نمبر میگیره برای تو. این کمالات کی برات داده بود؟ کی تو را تربیه کرد؟ کی تربیه کرده؟ الله تربیه کرده. ما و شما در کدام مستوایی که قرار داریم تربیه ما را کی کرده؟ آن چیزی که ما نیاز در زندگی خود داشتیم، خصوصا در این دنیا، اگر از خوراک، از نوشاک، از خواب، از تمام وسایل زندگی و آسایش کی برای ما فراهم کرده؟ انتظامش کی کرده؟ این هتل برای ما برابر شده، گروپا چت خیلی خوب برای ترجمه قرآن کریم ما امروز استفاده شده. کی فراهم کرده بود؟ الله در قلبش انداخته. اگر در قلبی هتلی نمینداخت ما و شما را میموند؟ نمیموند. خب حال دیگه محاسبه کی میکنه؟ این قدر نعمتایی که الله برای ما داد استفاده کردیم، چشم، گوش، قلب، فکر، بگوی صحت، سلامتی، تمامی اعضای ما نعمتای بزرگ الله. مواد خارجی که برای ما مهیا شد، امی جای راحت، جای وسیع، لاسپیکر، ترجمه قرآن کریم، پسان موتر آماده است، ما را در جای میبره. شام که میشه آنقدر طعام لذیذ در پیشت برابر میشه که پرسان نکن. امی طعام لذت کی میده که تو نشاط و تازگی پیدا میکنی. الله از همین نعمتا سوال کنه یا نکنه؟ سوال کنه. سوال کردنی کیست؟ اول و آخرت ما بینت کلش تعلق به کی داشت؟ شما بگی که حق بندگی را کی داره؟ به کی بندگی شوه؟ حق بندگی فقط و فقط برای الله متعال است، نه به کدام معبودی دیگری. خود به خود اعتراف میکنی که ایاک نعبد، خاص تو را عبادت میکنیم. یکی. دوم، الحمدلله کل صفتای کمال مخصوصی الله متعال است. کل صفتای کمال مخصوصی الله متعال است. الله صفت که برای ما میده، برای ما خو میده دیگه. چرا تربیتی مرم الله میکنه؟ رب العالمین هم الله متعال است، تربیت میکنه مرا. خو دیگه مرزانی میکنه، چیزای زاید هم برام میده، رحمان هم است، رحیم هم است. خیر دیگه مست و ملنگ بگردم دیگه، کلی تمامی امورم مهیا شده، ده هیچ قصه نباشم. حالی گاهی بگویم طبیعت همی طور است. چی بگویم؟ طبیعت همی طور است برادر. دیگه ما میگه که کدام موتری لکسه خریدیم، و بسیار سختی تیر کردم خود در آلمان، در انگلستان. ایره ما به بسیار کار و احمت خود به دست آوردیم. همینطور بگویم از او خاطر ما ضرورت نداریم که الله ما را امر کرده نماز بخوانیم. چی بکنیم که نماز؟ چی بکنیم این روزه در این گرمی؟ چی بکنم پیسه به محنت به اولی دست پیدا کردیم برم در حج، به اولی دست پیدا کردیم مالی چلمی سیشه به غریبا. چرا اینطور کنم؟ اوه این بدنی تر و تازه، این مویا را ببی، جوانی را ببی، لیکن برم تفنگ بگیرم در سنگر خو کنم، بگوی نان خوش که بجوم،
در مقابل کفار؟ نه، چی ضرورت دارم؟ قرآن برات گفت که مالک یوم الدین، ای بنده یک روز نه یک روز این دنیا فنا شوند است، این زندگی انتها داره. آمده ای توسط الله، آمده ای انتهام به سوی الله متعال است. و ان الی ربک المنتهی، میری طرف الله متعال. الله از پیش سوال میکنه که تو را پیدا کرده بود، اسباب و وسایل رزق برات آماده بود یا نبود؟ حواس برات داده بودم؟ نه. بگو امکانات تفکر و تدبر برات داده بودم؟ نه. تو میگی که بله بر داده بودی، بعد از او برات میگه چی کردی با امکانات؟ مخو در دنیای خیلی وسیع تو را تولد کردم و با وجود آمدی و آنقدر میدان وسیع برات مانده بودم که هیچ پرسان نکو. 10 دفعه گناه نکردی من تو را گرفتم، 100 دفعه گناه نکردی گرفتم، 1000 دفعه گناه نکردی گرفتم تا نگرفتم تا. موقع داده بودم که توبه بکو، این لحظه خبر داری که در توبه در کدام ساعت بسته می شد؟ زمانی که حالتی غرغریت می شد، بعضی آثار آخرت در چشمت می آمد، در نظرت می آمد، بعد از او در توبه بسته می شد. تا همی قدر میدان وسیع را برای تو موقع داده بودم. خیلی قدر عمرت در گمراهی تیر کردی، یک دفعه خوب رجوع به الله می کردی. جواب است مالک یوم الدین، کمال مهربانی الله متعال بر ما بیان میکنه. ما را الله قبل خبر کرده که ای انسان این مرگ نیست. وقتی که تو روحت میبرایه اینطور نیست که تو فانی شوی، بلکه انتقال از دار فنا به دار بقاست. وجود ناقصی تو کامل میگرده. نعمتای فناپذیر و نعمتای بگوی خیلی ناچیز بدل به نعمتای بزرگ میشه. خود تکلیفا و عذابای فناپذیر و عارضی یام بدل به تکلیفا و عذابای مخلد و دائم میشه. موتوره تنبیه میده الله چقدر عالی. اگر از توتل برایم دریوره که بگوی از رای چارای شهید از رای چارای ترافیک نرو. چرا؟ والا ترافیکا استاد از جریمت میکنه، تو دوره هم میزنی او طرف. مچم چارایی چی میگه برش؟ سابقه میگه یا از کدام جای میری؟ این مردکه را که دیگر روز ببینی قدر احترام میکنی، قدرش میکنی. چرا؟ به خاطری که تو را از 200 یا 300 جریمه چی کرده؟ سبب و وسیله شده تو خطا خوردی. فقط همی قدر کار شده، 300 روپیه را فایده کرده. این مردکه را چقدر احسانش میپذیری؟ انسان از روز تولد یک دفعه فکر بکن، شکم مادر خو بگذار، در رحم مادر که کدام وقت تیر کردی و بعد از او مورد انعامات الله متعال قرار گرفته بودی. کم نعمتانه، افتاب در خدمت تو، محتاب در خدمت تو، بحر در خدمت تو، برد در خدمت تو، موتر در خدمت تو، حیوان در خدمت تو، ابر در خدمت تو، باران در خدمت تو، چاه، جوی، دریا، کو، بگوی علف، درخت، پرنده، حیوانات، کلش در خدمت تو. تو خدمت کی را کردی؟ خدمت شکمه؟ خدمت خواهشات نفسانی را؟ خدمت چی را کرده ای؟ مالک یوم الدین مثل که ما و شما را از گوشا بگیره یک کمی تکان بده. مالک یوم الدین، اختیارداری روزی جزا کیست؟ بجز از الله کسی دیگری نداری. هر چیز میکنی برای الله بکو. برای کی بکو؟ برای کی بکو؟ دوستی میکنی به خاطر الله، دشمنی میکنی به خاطر الله، کمک میکنی به خاطر الله، محبت میکنی به خاطر الله. در ترجمه قرآن میایی به خاطر کی؟ کلی ازی به خاطر کی؟ به خاطر کی؟ عبادت امیره میگه که به خاطر کی باشه؟ لیکن امی به کدام نقشه باشه؟ به نقشه کسی را که الله انتخاب کرده. او کیست؟ بگه رسول الله. به نقشه رسول الله. خود به خود 4 مقدمه مانده شد، حالات چارگانی تو بیان شد. بعد از او میرسی ایاک نعبد، خاص تو را عبادت میکنیم. الحمدلله چی بود؟ مدعا. رب العالمین دلیل اول، رحمان دلیل دوم، رحیم دلیل سوم، مالک یوم الدین دلیل. نتیجه چی برآمد؟ ایاک نعبد، خاص تو را عبادت میکنیم. اصل نتیجه است. موضوع مرکزی قرآن کریم کدام چیز است؟ ایاک نعبد. ابن قیم رحمه الله میگه تمام اسرار بندگی الله
دمی دو جمله نهفته دکن چند جمله؟ ایاک نعبدو بس بندگی امیره بگه که کل عبادت های مخصوصی کی باشه؟ مخصوصی کی باشه؟ ولی وقتی که ضرورت و حاجت پیدا میکنی این از کی طلب بکنی؟ یا سخی صاحب پیرانی پیر صاحب از کی طلب میکنی؟ نظر و نیاز به الله میکنی یا با سخی صاحب؟ تشریح میکنیم عبادت تشریح میکنیم. خب صحیح که فهمیده شوه که عبادت چی را میگه. اصلی جمله نعبدو کس لیکن کاف پیش شده بحث علمی است به خاطر تخصیص. اگر ما بگویم عبادت تو را میکنیم یا الله معنا غلط میشه. معنای صحیح است که خاص تو را چی میکنیم؟ خاص تو را عبادت. خاص تو را عبادت کی میشه برادران؟ خاص تو را میمان میکنم. لیکن اگر امرای تو بگوی غلامی تو را میمان کردم یا امرای تو مولوی صاحب میمان کردم این گپ ازی راست است یا دروغ؟ دروغ میشه. چرا ای گفت خاص تو را میمان میکنم؟ مرا خو خاص میمان نکرد. پالوی ما غلامی مرم میمان کرد، پالوی ما مولوی صاحبم میمان کرده. خاص عبادت، خاص عبادت به الله وقتی میشه که یک عبادت هم به غیر الله نکنی. یک عبادت هم به غیر الله نکنی. کوتاه مثال برات میگم باز تشریح میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به می خاطر گفتم که تو از ما خوش شوی. سلام عبادت است یا نیست؟ برای کی کردی؟ برای خوش کردن امی انسان. میفهمی؟ رسول الله که میگه که مثل امتی خود از شرک خفی میترسم کدام است؟ ریا. کدام است؟ به این خاطر است که عبادت ما بشناسیم. تا وقتی که عبادت نشناختیم نمیفهمیم که در شرک واقع شدیم یا نه. ضد توحید که شرک اسی را نشناسیم نمیتونیم خود نجات داده. از او خاطر اول بعد عبادت تشریح شود. عبادت نهایت تذلل و عاجزی در پیش کسی کردن. در لغت عربی کدام رایی که مردم خیلی زیاد رفت و آمد سرش کرده باشه او طریق معبد میگه، یعنی رای پایمال شده. کالایی که زیاد پوشیده شده ذوب شده بیخی قرطواره چی شده؟ او شده. این را ثوب معبد میگه. چی میگه؟ کالای خیلی زیاد استعمال شده. از او خاطر یک شرط عبادت حتما تذلل و عاجزی است. عبادت سه رکن داره: کمال محبت، کمال خوف و کمال چی؟ رجا یا امید. اگر سه موجود شد عبادت میشه. اگر یک شرط ای نبود، یک کس خیلی امید برش داری و خیلی از پیشش میترسی هم، عبادت میشه تا که محبت نداشته باشی. محبت داری لیکن طمع برش نداری، طمع برش نداری، ترس هم از پیشش داری، محبت عبادت میشه؟ نمیشه. محبت داری طمع برش نداری لیکن ترس از پیشش داری، باز عبادت نیست. سه رکن اساسی داره: کمال محبت، کمال امید یعنی او را مالک نفع بدان و خوف از ضررش بکن. این را عبادت میگه. این مردمایی که میگه ما ذکر الله را میکنیم، ذکر عبادت است یا غیر عبادت؟ بدون از اینکه واره مورد سوال قرار بدیم که ذکر عبادت است، طریقه عبادت کی نشان داده بر ما؟ رسول الله. اول ثابت کوي که رسول الله امیر رقم در لاسپیکرها استاد کرده نفرای از صحابه را. باز بعد از مدح رسول الله را کرده و صحابه یک دفعه هو گفته، دیگهش بو گفته، دیگه شوجه قلات شده افتاده، دیگه شکار کرده. بکش برا منی بدون از اینکه سوال بکنیم. حالی سوال دیگر را برش میکنیم که عبادت خو نهایت عاجزی را میگه. او شما مست میشی اینطور چرخکا میزنه که پرسان نکن یا عاجزی است یا چرخک زدن، کدامش است؟ عبادت در شریعت شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله میفرمه هر عمل و قول پسندیده به نزد کی؟ الله. بسیار مهم است. هر قول و عمل پسندیده به نزد الله عبادت است. تمام مامورات الله چیست؟ عبادت. چرا؟ به خاطر که پسندیده به نزد کیست؟ الله. که پسندیده نباشه امر میکنه؟ نمیکنه.
اجتناب از تمام منهیات چی است؟ چرا؟ اگر الله خوش نداشت اجتناب ما را من نمیکرد. پس یک عبادت یک مفهومی خیلی شامل و جامع است، آنقدر شامل و جامع است که پرسان نکن. مؤمن تمام عمرش در عبادت تیر میشه، تمام عمرش. اگر بفهمه، ما پیشتر مثال دادیم، آمدم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، کلمات درست گفتم، و بسیار محبت گفتم، به خاطر ازی گفتم که کلمات الله دوست داره، کی؟ و توسط پیغمبرش به من تعلیم داده. اگر این را به خاطر الله گفته باشم عبادت شد یا نشد؟ عبادت شد. دست که به دست دادم و خب پچک کردم، اظهار محبت با تو کردم، به خاطر کی؟ رضای الله. چی شد بگوی؟ عبادت شد. زمانی که میخیزم رخصت میشم بری تو میگم که من میرم رخصت میشم، السلام علیکم و رحمت الله میگم، اون بری و علیکم السلام، و دعام برات میکنه که استودع الله دینکم و امانتکم و خواتم اعمالکم، و او پس برش میگه استودع چیسته؟ کم الله الذی لا تضیع ودائعه. اینطور دعا را تو برش کردی، عبادت شد یا نشد؟ عبادت شد. این را بگذاری. اگر تو امروز رفتی در دکان و مال حلال، یک لقمه حلال پیدا کردی به این نیت که ما اولادم نفقش سر ما فرض است و به اولاد خود اینمی لقمه حلال میبرم، عبادت است یا غیر عبادت؟ چرا الله بر ما گفته یا ایها الناس یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، بخوره از آن چیزی که حلال و پاکیزه است، از رزقی که الله میگه ما برای شما دادیم. الله امر کرده. پس معلوم شد که عبادت یک امر خیلی وسیع و شامل است. قاشی خدا نترش کردن، قاشی واز ملاقات با یک برادر کردن چی است؟ از او خاطر است که در یک موقع پیغمبر علیه السلام به صحابه گفت که سر هر بندی وجود شما صدقه است. صحابه گفتن یا رسول الله، بندای وجود خو انسان خو خیلی زیاد است، او هر کدام ما کی توان داریم که هر روز به این مقدار صدقه بکنیم؟ 360 بند در وجود انسان است. 360 صدقه از کجا شود؟ رسول الله برش میگه که امر بالمعروف چیست؟ صدقه است. سبحان الله چیست؟ الحمدلله چیست؟ الله اکبر چیست؟ یک دانه خار از راه دور کردن چیست؟ سنگ از راه دور کردن چیست؟ نصیحت و خیرخواهی برادر مومن چیست؟ الله اکبر. کلش صدقه است. صدقه عبادت است یا غیر عبادت؟ عبادت است. خو این کارا برای کی شود؟ قاشی تواز به خاطر الله بگی، شاخچه درخت قطع کو از راه به خاطر الله، سنگ دور کو به خاطر الله، حوض او از راه دور کو به خاطر الله، راه را جور کو پلچک بده به خاطر الله. کلش چی شد؟ عبادت. چقدر خوب آسان که ما دوستا و برادرها به جای از اینکه قاشای ما پایین افتاده باشه کلی عمر در عدم عبادت تیر میکنیم، خصوصا زن و شوهر. یکی با دیگه گپ نمیزنه، جنگی میشه. باز در رمضانی مبارک نان برش میاره، پخته میکنه، میمانه، لیکن سلام نمیپرته، جنگیست در بین هر دویشان. عجیب است. چه نظامه، چه قسم ما تعلیم یافتیم و عبادت الله را میکنیم. باز اونجا در هر رکعت نماز خود دست بسته میگیم ایاک نعبد، خاص عبادت کی را میکنیم؟ تو را. عبادت الله خویی بود که چیزی را الله منع کرده تو کار نکنی. چرا الله منع کرده او تو همو کار کرده رایستی؟ تو باید اینطور کار بکنی که الله خوش شود. انسان تلاش بکنه کاری را انجام بده که مرضی کی باشه؟ الله متعال باشه. ایاک نعبدو. عبادت قولی هست در زبان، عبادت قلبی هست، عبادت مالی هست، عبادت زبانی هست. کسی قولی و زبانی اردویش یکی میگه. عبادت قولی وقتی ما تسبیح سبحان الله میگیم عبادت قولی است، آذان میدیم عبادت قولی است، لا اله الا الله میگیم عبادت چی است؟ السلام علیکم میگیم عبادت چی است؟ قولی است. یا کسی را امر بالمعروف میکنیم به زبان، عبادت چی است؟
قولی یا زبانی برش بگو. عبادتی بگه بدنی، نماز میخوانیم عبادت چی است؟ روزه میگیریم عبادت چی است؟ خب عبادت مالی، زکات میدیم عبادت چی است؟ صدقات میکنیم عبادت چی است؟ مالی هست. حج میکنیم هم عبادت بدنی است هم مالی است. متنوع اقسام از عبادت است، کلش مخصوصی کیست؟ مخصوصی الله متعال است. خیر وقتی که این اعتراف میکنیم مادرای ما و شما و بیبیای ما هم امی جمله را میگفتن در نمازهای خود یا نمیگفتن؟ یا که نعبدو میگفتن یا نمیگفتن؟ میگفتن که ما خاص طور عبادت میکنیم، لیکن نظر عبادت است یا نیست عبادت؟ به نام کی میشد؟ از پیش از سفیدا سوال کنی به نام نظر بیبی بود یا نظر چی؟ نظر بیبی، نظر حسین، نظر فاطمه، نظر ابوالعباس، نظر پیرانی پیر. یک کمکی آلی اقدر روشیار شده پیر صاحبام، آلی کلمه نظر نمیگیره، عرس پیرانی پیر صاحب است. چی نام گذاشتن؟ بگه عرس پیرانی پیر صاحب. امین مرید تو که همین چیز میاره به خاطر چی میاره؟ اگر برنج میاره روغن میاره برای خاطر چی میاره؟ به خاطر احترام و عزت همو پیر میاره یا نمیاره؟ عرسش چی میگه؟ پیر پیران. عرس شیخ عبدالقادر جیلانی است. مردم که هر چیز میاره به خاطر چی میاره؟ یک نوع طمع به پیران پیر صاحب داره که یک پیپ روغن اینجا مصرف میکنیم عوض ازی به صدها پیپ روغن برم داده میشه، برکت در مال انداخته میشه، در آخرت قطم کمک میکنه. به می نیت میاره یا به نیت دیگه؟ بگوی به می نیت میاره. خب این آدم هم که وقتی در نماز استاد شوه یا که نعبدو میگه، نعوذ بالله آدم منافق نشوه که میگم یا که نعبدو لیکن میکنم خلافی از دعا. چیست؟ در حدیث میاد دعا هو العباده، دعا عین عبادت است. دعا چی را میگیم؟ فریاد کردن، مطلب خود از الله خواستن. این چی است؟ ما از کی خواستیم سالا؟ یا پیرانی پیر صاحب، یا پیرانی پیر صاحب، یا خوجه غاری ولی، یا خوجه غلطانی ولی، یا خوجه فلانی ولی. کل عمر همی طور شد یا نه؟ خیر دعا بود. یا که نعبدو مصداقش در زندگی پیاده کردیم؟ یا که نعبدو مرده میشه، مرده بگاه در شام الوا پخته میشه، دیگه جای داده نمیشه و الوا راسن در مسجد برده میشه. اونجا او را الوای اول میگه. چی میگه؟ مردم از پیشش میخوره، باز میخیزه 2 رکعت نفل به اروای کی میخونه؟ مرده. 2 رکعت نفل نماز است یا غیر نماز؟ نماز عبادت است یا غیر عبادت؟ به نام مرده بخوانی یا به نام الله؟ مردم به نام مرده خوانده رو است. برو امیالی هم زانه و مردا هر شب جمعه، رسول الله میگه شب جمعه را به عبادت خاص نکنه. عوامی ما تا آلی را یک بگوی دیگه 2 رکعت نفل نمیخونه، یک بگم خود شب جمعه که شب 2 رکعت چی میخونه؟ شما خبر داری که چی عقیده داره؟ چرا میخونه؟ میگه شب جمعه است مردا ارواح میآیه. نان کشیده میشه، روز زن آمده به امرای 2 تفلکی خود، دروازه را تک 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 از خوابم کشیده شه. بچه خدا میگه سیکو، میگه گدایگر است. این روی ازی گم شوه، برش بگو که دیگه اینجا نبیم، ما وقتی خوابی ماست. لیکن که شام شوه این پنجه کشه، در کجا رای میکنه؟ در مسجد رای میکنه. چرا رای میکنه؟ عقیده داره که ارواحای مرده میآیه. اگر چیزی کشیده باشی خوش میشه، بسیار خوشحال پس میره. اگر چیز نکشی باز بسیار خفه میشه. کدام تصور عقیده است؟ به نام کی کار میکنه؟ کدام عبادت است؟ ببینی مردم تبا نیست. پیغمبر میگه که خاص نکنی شب جمعه را برای عبادت، و تو برای عبادت خاص کردی شه. روز جمعه را رسول الله منع کرده که به روزه خاص کنی، پیغمبر منع کرده. اما تو بگوی روز جمعه صدقه میدی، دیگه وقتی هر قدر ضرورت پیدا شوه نمیدی.
ایاک نعبدو را تطبیق کردی؟ مفهومش فهمیدی؟ طواف چی است؟ الله امر کرده که خاص در کجا باشه؟ در بیت الله. در بیت الله غیر از 7 گردش 8م گردش جایز است؟ 9م گردش جایز است؟ نیست جایز. 7 گردش الله امر کرده. لیکن مردم ما که در سر قبرها میگرده خیر چطور است؟ یا که نعبدو را مصداقش خود قرار داده یا نداده؟ عمل سر یا که نعبدو کرده یا نکرده؟ یا که نعبدو چطور است؟ طواف همونطور کرده. ذبح و قربانی چیست؟ الله میگه ذبح به نام الله میشه، در روز قربان میشه. حاجی صاحب که از حج آمده، مشرک آمده یا موحد آمده که در پیش پایش گوسفند حلال میشه، این قربانی حلال است یا حرام؟ به نام کی میشه؟ به نام امی حاجی میشه. هدف الله نیست، هدف حاجی صاحب است. خوش کردن کیست؟ اگر پاچا بیا گوه میکشید دم میرایش، هدف راضی کردن الله است یا راضی کردن پاچا؟ ذبح به نام الله شد یا به غیر الله؟ به غیر الله شد. چه قسم ما عبادت الله را کردیم؟ کدام عبادت به الله کردیم؟ چه قسم عبادت کردیم؟ پیشتر گفتم روزه عبادت است. امروز به فرمان پیر صاحب مریدا باید بر علاوه رمضان چند روزی دیگر هم روزی فرضی باید بگیره. عالی برای شما واضح شد دوستا که ما و شما در جامعه خود چقدر مسئولیت عظیم داریم و برای تعلیم و نشر اشاعت توحید الله چقدر خود متواضع بسازیم. آبرو و عزت خود قربان نشر اشاعت کی بسازیم؟ توحید الله. آنقدر دلسوز باشیم سری ملت و مردم که هیچ پرسان نکن. خود تلاش ما برای چی باشه؟ که مردم عقیده چی را یاد بگیره و مصداق کدام آیات بگرده؟ ایاک. الله همی توفیق نصیب ما بکنه. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. یک دعا میکنیم در 2 مورد از صدق و صمیم قلبتان دعا بکنه. اول دعا را در حق امو مسلمانای مظلوم برما و در هر گوشه دنیا که مورد ظلم و زیادت و شکنجه کفار قرار گرفته، الله اسباب خلاصیشان مهیا بسازه و از زور و ظلم کفار الله نجات بده. این کفار الله در زیر قدمای مسلمانا بندازه. پروردگار انتقام خودش بگیره از وا. الله این موقع را و اینطور تسلط الله به دیگه به کفار نصیب نکنه و دعا بکنه او مسلمانای بیگناه و بیچاره که صرف به محض تهمتای ناحق در بندیخانه است، در زندان است، به اخلاص دعا بکنی که الله رای خلاصیشون مهیا بسازه. پروردگار واره کلش از بند ظالما، از هر بندا الله یار رها بسازه. الله متعال در خدمت دین کلگی را قرار بده. پروردگار مسلمانان را از هر قسم زور و ظلم نجات بده. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.